خب با درود به تک تک شما عزیزان. عذر میخوام که نتونستم مانند همیشه از قبل خبر بدم که میام. همونجوری که دیروز خدمتتون گفتم امروز تمام روز کار و اینا بود، فردا هم همینطوره، ولی چون دو سه تا خبر بود که احتمالاً گفتم شاید شما هم بخواید بدونید، من این اخبار رو خواستم خدمتتون بگم. کار اصلی که میخوام امشب بکنم اینه که اون ویدیویی رو که دیروز براتون گذاشتم 6 ژانویه که این خانم دست چپی مصاحبه میکرد با این خانم دست راستی و این خانم دست راستی اون کسی است که اون اطلاعات ایتالیا و اینا رو داره. چند جا دیگه خوندم و راجع به اون صحبت شده، بنابراین به نظر میاد حقیقت داره. ولی اطلاعات دیگری که در پیدا کردم دو سه تا چیز هست. یکی اینه که این خانوم مصاحبه‌ای که عکس دوباره بیارم، مصاحبه‌ای که دیروز کرد و من برای شما پخش کردم، ببین تاریخ 6 ژانویه بوده، امروز 7 ژانویه است. این 6 ژانویه بوده. اینو من دقیقا یادم نیست چه ساعتی بوده چون اینجا ساعتش رو ننوشته، ولی ظاهرا قبل از این مصاحبه که میبینید این خانم دسترسی تو ماشینه به نظر میاد از ترسش و هر چیزی، این خانومه همون روز قبلا، حالا هنوز دقیقا نرفتم ببینم چند ساعت قبلش، چند ساعت قبلش همون 6م به نظر میاد یا حد اکثر 5 آخر شب، بعد برم ساعت ها رو نگاه کنم چون تو صدای ضبط نیست. این خانم دسترسی برای اولیا اومده و تنهایی یک تلکانفرانس ظاهرا تلفنی داشته با یک سری چند تا خبرنگار یا کسایی که مثل من و شما این جریانا رو دنبال میکنن ولی یکم عمیق‌تر از مردم عادی که فیک نیوز گوش میدن. و این خانم تو اون تلکانفرنس تلفنی آشنا شده با این که حالا صداش هست به این وسطای صحبتی که براتون میخوام بذارم. این خانمه به این میگه که میای تو برنامه تلویزیون من فلان و اینا، این میگه بذار ببینم چیه چون بعد با رودی جولیانیس دارم سعی میکنم قرار بذارم و اینا. به هر صورت بعد میاد تو تلویزیون. یعنی این برنامه‌ای که من برای شما دیروز لغت به لغت با هم خوندیم و رفتیم جلو بس من ترجمه کردم، حالا یه ضبط صدا پیدا کردم که این خانم تنها قبل از این که با این خبرنگار آشنا بشه صحبت میکنه و در اونجا که صحبت میشه چیزی که جالب بود برای من، حالا من باز میگم چون چیزای جالبی بود که من تو این مصاحبه نبود، ولی که یه چیز جالبش این بود که این خانومه که الان عکسشو میبینید، این میگه تمام این چیزایی که الان ایتالیا اونو کرده و این خانومه میگه هر ساعت یا هر روز باید در بیاد و از اول از اروپا در میاد که با هم میشنویم. بعد امیدوارم حوصله داشته باشید چون دیگه ویدیو نیست، صداست، من با هم گوش میدم، من ترجمه میکنم. این میگه که شب آخری که اوباما رئیس جمهور بود، حالا یا یه شب قبلش و شب قبلش، نخست وزیر سابق ایتالیا مهمون اوباما بود و اینا با همین قرار کار رو گذاشتن که برن کودتا کنن یا بر علیه ترامپ یا هر کاری میخوام بکنن. و این خانم میگه سند داریم که اون پولهای نقد چند میلیارد دلاری نقد اسکناس رو که اوباما فرستاد به ایران، حالا نگفت همش یا یه مقدارش، میگه ما سند داریم خرج شده و داده شده بود به جمهوری اسلامی که از طریق ایتالیا ترامپ رو چیز بکنن، واسهش پاپوش بسازن. خب این خیلی جالبه. به هر صورت من فقط اینجا در این جریانات مترجم هستم، ولی باور دارم و علاقه دارم که من باور دارم که بر اساس چیزایی که من و شما با هم توی یه ماه دیدیم، آقا تقلب شده، خانم تقلب شده. من
دکترا دارم، پی اچ دی دارم، تو مهندسی دارم، 4 تا اختراع نرم افزار دارم، رأی دادن کامپیوتری رو 20 سال پیش من اختراع کردم. اولین کسی که تو دنیا گفت رأی گیری آنلاین تو مسابقه من بودم. ایمان فروتن، بریم بگردید. 4 تا اختراع ثبت کردم. برای من وقتی که یک سری دانشمند میان و این چیزا رو چی شد یا کامنت ها وایستاد، نمیدونم این برگشت یا اینکه اینترنت قطع شد. به هر صورت این همه اطلاعات رو من دیدم. خب من ایمان فروتن باورم نمیشه که تقلب نشده. خیلی وقتا تقلب میشه یا یک جنایاتی میشه ولی سالها طول میکشه که مقصر رو پیدا بکنن یا حالا اینجا. به هر صورت من خواستم اینا رو به شما بگم، به اضافه اینکه یه چیزای دیگه هست که سریع بهتون بگم که احتمالاً هممون میدونیم. این خانومه رو که با هم دیده بودیم، الان دیدین دونه دونه داره خبراش در میاد. اولا که این بیچاره خانومه که فوت شد، این نیست که تیر خورد توی سینه‌اش، این 14 سال برای نیروی هوایی آمریکا با شوهرش کار میکرد. شوهرش هم مثل اونجا باش آشنا شد، عاشق ترامپ بود، عاشق کشورش بود. 14 سال خدمت نظامی کرد در کشورش. حالا چگونه شد، چه کار کرد، چی شد که تیر خورد خدا میدونه. ولی ویدیوهای الان دونه دونه داره در میاد. من دیروز برای اولین بار که اینا رو با هم من و شما نگاه میکردیم ویدیوهای اونجا رو، اگه یادتون بشه برای نگاه کنید، خب من ناراحت بودم برای اینکه هر طرفدار ترامپی که من دیدم در این سالها، اینها آدمای معمولی درست حسابی آمریکا بودن. از کارگر، از پولدار، از بی پول، از ایرانی، از هندی، از فلان، این آدمای معمولی این حرفا بودن. اینا امثال من ایمان فروتن نیستن که برن تو کنگره آمریکا بزنن آتیش بزنن. و یه چیزیش درست نبود که اینجوری بشه. آقای ترامپ هم که شما نگو آقا بریم بزنین این حرفا، که الان اینا بر علیهش دارن کار میکنن. حالا صدای این خانومه رو که من ترجمه بکنم یه چیزایی در میاد، البته کلی چیزای دیگه هم در اومده که دیگه نه سرتون رو میخوام در بیارم نه همین که بعد برم خودم بیشتر تحقیق کنم. عکسای لپتاپ هانتر بایدن الان لینوود داده بیرون و یه سری اسناد دیگه فیلم. بگذاریم. پس این بیچاره خانومه بود، خدا بیامرزه، دارن تحقیق میکنن که چگونه این بانو کشته شد. ولی ما میدونیم که مثلا کسانی که اونجا بودن و عکسشون اومده، اینا حتما دیدید. این آقای که این وسط با شاخ وایساده با این یکی رو دستش، عکس رو اگه بزرگ بکنید، بذار من اینجا میتونم عکس رو بزرگ کنم، این رو دستش داس و چکشینای کمونیستا رو داره، خالکوپیش. یک طرفدار ترامپ نمیاد که اینجوری این کار رو بکنه. این آقا هم که این وسط وایستاده با بلنگو و لخت و شاخ و اینا، فیشال ریکگنیشن اینا که کردن، عکسش رو پیدا کردن، دیدن این آقا همونیست که توی تمام تظاهرات BLM در ماه جون در شهر، حالا مثل همون واشنگتن دی سی، حالا مثل دی سی جون نمیدونم کجا بوده. این خب نگاه میکنید دماغ و دهن و شاخ و ماخ اینا، پوستش همش همون آقا هست دیگه، حالا خالکوبیشو نمیدونیم. پس اینجا حداقل مشخصه که این آقای BLM Black Lives Matter هم که میدونید که بنیانگذارش یه خانم های مارکسیست هستن. ویدیوش بود، اگه حالا گوگل یوتیوب نداره، من تو برنامه‌های قبلی نهاد مردمی پخش کردم. خودش میگه من مارکسیستیم و درس مارکسیستی و کمونیسم اینا خوندیم و این حرف بگذاریم. پس حالا دونه دونه داره در میاد که ببخشید دستم خورد به تلفن رفت جا دیگه. بنابراین اینا حالا دونه دونه در بیاد، کی در بیاد و دیر بشه اینا نمیدونیم دیگه. عکس دیگه چی می‌خواستم بهتون نشون بدم، اونا رو حالا بیخیال، عکس بایدن و لختیش و اینا رو باشه بعدا، امروز برنامه سکسی رو نمیذارم. خب پس دیروز من اومدم به شما اون ویدیو رو که پیدا کردم مصاحبه رو گذاشتم دیشب دیر وقت، که این خانومه که به نظر میاد آدم حسابیه، با هم رفتیم و عکساشون هم نگاه کردیم توی اینا و دیدیم که نه اینا به نظر میاد که آدمای درست هستن. این خانم دست چپی مثل که هر شب از تگزاس برنامه 1 ساعته داره، وکیل هم هست و ظاهرا آدم معتبری هم هست. اینم وکیله که گفته. حالا
چند تا چیز اتفاق افتاد. یه چیز اینه که من اول خب وقتی گذاشتم گفتم حالا باز من برم چک کنم اینا رو، من مردم گفتم اینا بعد از این جریانا گفتم که دست دادن آقای بایدن و رئیس جمهور کردن و غیره. بعد دیدم که ژنرال فلین امروز اینو مثلا میگه 8 ساعت امروز صبح بوده، صبح زود، یعنی فکر کنم مثلا 10-15 ساعت پیش بوده. اینجا نوشته که we must stand up for truth and call for a full investigation. ما باید برای درستی و حقیقت کار بکنیم و بگیم باید تحقیق بزرگ بشه. اینجاش جالبه، نه اصلا تا تهش جالبه، میگه another piece of the foreign interference puzzle. یک تیکه دیگر از این معمای دخالت خارجی ها پیدا شد. The viability of our constitution and our country are at risk. زنده بودن و باقی موندن قانون اساسی ما و کشورمون در خطره. Italy did it. ایتالیا این کار کرد. آرتورو دلیا admits to stealing election on لابد صفحه بعدی. اونی که من شما با هم دیروز خوندیم که آقای آرتورو دلیا که مثل مهندسه بود با هم رفتیم نگاه کردیم و آیتی و اکسپرت. این عکس چرا اینجوری میشه؟ ببخشید ببینم کو. بر صورت فلین هم گفت، بنابراین خب اگه من اشتباه کردم یه چیزی بوده، فلین هم اشتباه کرد، پس این هم از آقای فلین. بعد این عکس رو سباستیان گورکا فرستاده، شاید بشناسین، یه زمانی مدتی مشاور ترامپ بود ولی دیگه نیست، حالا برنامه رادیو تلویزیون داره. این آقا هم که دیروز توی واشنگتن بوده و توی کپیتال بیلدینگ بوده، اسمش هم از جان ارل سالیوان. این هم یک افراطی بلک لایوز ماتر، اکتیویست فعال اون هست از ایالت یوتا که در همین ماه جولای گذشته 2020 به خاطر کارهایی که شورش‌های آنتیفا و BLM تهدید می‌کرده راننده‌ها رو و مثل اینکه تیر خورده و این حرفا. به هر صورت اینم از مقاله‌ای که در اونجا بوده. حالا دونه دونه اینو پیدا می‌کنن. ولی جالب چیه؟ یعنی جالب چیه؟ کسانی که من اولین باری که با شما صحبت کردم گفتم هم میهنان عزیز، بزرگترین چیزی که من در آمریکا یاد گرفتم اینه که شما همیشه باید اون کسانی که بالا سر هستن دستور میدن ازشون سوال بکنید. انسان ها، چه وزیر باشه، رئیس جمهور باشه، اینا بشه میگن آقا بشین بگو چرا و این کارو نکن چرا. به هر صورت این سوالا رو که بسیاری میکنن جوابا در میاد که چی میشه. و من و شما، من ایمان فروتن، حالا اگر به هر جوری هم بخواد بهم ضرر بزنه، من تا وقتی که جوابای خودم رو به عنوان یک شهروند ایرانی آمریکایی در رابطه با این همه اسناد و اینا که من و شما با هم نگیرن، من آقای بایدن رو به عنوان رئیس جمهور کشورم قبول ندارم. این دیگه اون مسئله این نیست که دیوان عالی کشور حالا رأی بده بر یه چیزی بگیم خب دلم خوشه حالا قبول می‌کنیم یا نه. اینو ما تقلبا رو دیدیم جلو چشممون و به عنوان یک ساینتیست و کسی که علمی فکر میکنه من دیدم. بنابراین من ایمان فروتن نمیتونم باور کنم. هرچند به من بگن آقا دستیس پرور و فلان اینا، خب بذار بگن، ولی آدم حقایقو باید بگه تو کجا هست، آخرش هم ببینیم چی میشه. خب حالا امیدوارم که نمیارم بکشم، فکر نمیکنم، من حالا کاری نکردم هنوز، ممکنه برای ایران. دیگه چی میخواستم بهتون شروع کنم؟ فلین هم که این بود، یو رفته بود فلین گفتش که ایتالیا این کارو کرد و این آقای آرتورو دلیا که من شما هم دیدیم شهادت داده و اقرار کرده که دزدیده الاختیار به دزدیدن انتخابات. خب این از این. حالا بریم به اونی که جالبه و اونی که جالبه این صدا هست. ببخشید که عکس نداره، من همینجوری با صدا پیدا کردم. این عکس مثل این نقاشی مال کشور ایتالیا باید باشه. این حرفا گذاشتن زیر این صدا. تاریخش هم نگاه بکنید، همون 6 ژانویه 2021 که بذارم از دیروز تا حالا این تعدادش کم و زیاد شده، چون اینو خیلی جاها نمیتونی پیدا بکنی. بذارم این اگه من دوباره اینجا بذارم ویو جدید بهم میده، اینکه این آدم مثلا باید فکر کنه میلیون ها نفر نگاه میکنن.
این اولش که تبلیغه، این تبلیغه بره، چقدر تبلیغه بره، نه همونه، پس این همونه بیره. خب پس بریم و حالا این چیزی که براتون ستاب بکنم اینه که ظاهراً در یک شو تلفنی به نام اسم شو تلفنی The Eric Metaxas Radio Show، یه شو هست اریک متاکزا لابد اسم اون کسی است که برنامه گذاره و مجری برنامه است که 193,000 نفر هم دنبالش میکنن مشترک. این آقای اومده مثل این مصاحبه کرده با این خانومه، گفته آقا خانم چی داری بگی. پس این خود این صدا 52 دقیقه است، ولی بعد از 30 دقیقه دیگه سری سوال جواب میکنم. من فکر کنم سوال جوابا رو اکثرا من دیروز براتون گفتم، سوالا رو یه سری خبرنگار میکنن که یکی از اون خبرنگارا اون خانم کم مسن‌تر است که دیشب مصاحبهش رو باش دیدیم. پس را بیفتیم ببینیم این صدا چی میگه این خانومه. بنابراین من جمله جمله تعریف میکنم و وای میسم، امیدوارم که حوصله‌تون سر نره، اون دوستانی که بر اساس حوصله‌شون سر رفت تیکه تیکه ببینن. خب بریم ببینیم. So basically, the theft of the election was orchestrated in the Rome embassy on the second floor of Via Veneto by an employee, Stefan Serafini, Foreign Service officer of over 20 years. He retired the day before the election to ensure he would not lose his pension, unlike what happened to some of the FBI agents who betrayed the country in 2016 and did lose their pension just days before their retirement. این خانم میگه پس خلاصش اینه که انتخابات آمریکا دزدیده شد و کسی که همه کارش بود یه نفر در سفارت آمریکا بود، اسمش هم گفت آقا نه ببخشید اینجا آمریکاشو نگفت، یه شخصی به نام استفان فلان، ولی فکر کنم که مال آمریکا، سالا بهش میرسیم، که ایشون در طبقه دوم مثل اینکه سفارت یا اینجا اینا که در آدرسش هم گفت ویا ونتو اینا این کارا رو هماهنگی میکردن و این شخص روز 2 نوامبر دوباره گفت 2 نوامبر استعفا داد از کار دولتیش برای اینکه پول بازنشستگیش قطع نشه و دلیلی هم که میگه این کارو کرد، اون دوستانی که نمیدونن، حالا من 1 سال راجع به این پاپوشای آمریکا برای اوباما اینا برای ترامپ صحبت کردم، ویدیوهاش هست، ولی یه آقایی هست یعنی معاون نفر دوم یا سوم اف بی آی آمریکا زمان اوباما، یا آقایی بود به نام مکیب. این 35 سال مکیب برای اف بی آی کار کرد و قرار بود روز یه شنبه ساعت 4 بعد از ظهر، همون 1-2 سال پیش اینا، این بازنشسته بشه و اگه بازنشسته میشد خب باید تا آخر اون پول بازنشستگیش میگرفت. این انقدر تقلب و دزدی کرد که اسنادش هست، به خاطر اون اف بی آی اومد و 24 ساعت قبل اخراجش کرد. وقتی که اخراج بشه دیگه بازنشستگی نمیگیری. حالا این خانمه داره توضیح میده که این آقایی که این کارو کرد مثل اینکه از کارش بعد از 20 سال استعفا داد که بعد بتونه بازنشستگیش رو بگیره. فقط بذار من تاریخش رو یه بار نگاه کنم، برای خودم کاغذ مداد بذارم که بنویسم. Betrayed the country in 2016 and did lose their pension just days before their retirement. So Stefan Serafini coordinated with a General Cloud بذار این تاریخ رو از اول پیدا بکنم. Election to ensure he would not lose his pension, unlike what happened to some of the FBI agents. Go ahead. Thank you. Could you repeat that, Maria, just for the recorder? Yes. So basically, the theft of the election was orchestrated in the Rome embassy on the second floor of Via Veneto by an employee, Stefan Serafini, Foreign Service officer of over 20 years. He retired the day before the election to ensure he would not lose his pension, unlike what happened to some of the FBI. پس نگفت تاریخ، گفت روز قبل از انتخابات استعفا داد، پس میشه همون 2 نوامبر. این آقای استفان. Agents who betrayed the country in 2016 and did lose their pension just days before their retirement. So Stefan Serafini coordinated with a General Claudio Graziano.
And Claudio Graziano. این آقای استفانو که بهش میگیم ایشون همدست بوده با ژنرال کلادیو استفانو که این کلادیو استفانو که در ارتش ایتالیا هست یا بوده یکی از اعضای هیئت مدیره کمپانی لئوناردوس که اون ماهواره رو داره که اینا از اون طریق فرمولای تغییر آرا رو فرستادن فرانکفورت و از اونجا هم فرستادن به 17 ایالت آمریکا و ماشین‌های دومینیون و آراشو عوض کردن. General Graziano is on the board of Leonardo, the defense contractor, Leonardo SPA. Leonardo used their military satellite uplink to load the software and transfer it over to change the votes. There's one secret new. ببخشید این تبلیغ بذارم تبلیغه بره اینا وسطش تو بودم دیگه مردم نگاه میکنن تبلیغ میذارن. خب چیزی که خانم گفتش که اینا رو دیروز با هم شنیدیم ولی اینا استفاده کردن از ماهواره‌های نظامی کمپانی لئوناردو که از قوی ترین نرم افزارهای انکریپشن و قفل گذاشتن های رمزی سایبر که مال جنگ های سایبری هست و اینترنتی هست استفاده کنن و اینا رو همه رو دیروز براتون گفتم. حالا این داره اینجا داره توضیح میده. دلیلی که این صدا رو دارم میذارم اینه که هر دو سه جمله یه بار یه چیزی هست که دیروز تو مصاحبه دیروز نبود و برای من بسیارش جالب بود. از جمله این که اوباما پول نقدی که به جمهوری اسلامی داد فقط برای این داد که اونا بدن به ایتالیا بر علیه ترامپ استفاده کنه. تازه آدم میفهمه که چرا ممکنه که آقای اوباما پول نقد داده بوده به جمهوری اسلامی. حالا به احتمال زیاد کلیش هم برای حماس و حزب الله اینا رفته ولی خب ظاهراً یه مقدارش زیادش هم اینجا بوده چون این خانومه به زودی میگه سند داره. And transfer it over to change the votes from Trump to Biden. So what everybody's been saying is that we know something happened. The proof that was missing, the very basic who did it, where did they do it, and how did they do it, has been missing from all of the documents sent into the courts, all of the affidavits. There was nothing that was helping us win in the courts. باز داره خلاصه من بگم چون دیروز گفتم میگه بنابراین ما این همه سند و شاهد و اینا مهندسا و دانشمندا اومدن گفتن چی شد این اشتباه شد تقلب شد چرا نمره رفت بالا و پایین این حرفا ولی میگه هیچ موقع ما اون مدرک اصلی رو نداشتیم که کی این کارو کرد چگونه شد حالا داریم دیگه الان اون مدرک رو داریم. این عکس این خانم رو میذارم اینجا شاید از عکس روم بهتر روم که چه از نقاشی بهتر باشه اینجا ونیس کجاست یا حضرت موسی به هر صورت گوش بده. They thought that they were very shrewd in how they did it. They had a really brilliant plan that was orchestrated by Barack Obama with the help of Renzi, the former prime minister of Italy. The Italian intelligence. خب پس میگه که این خانومه اینا فکر کردن خیلی زرنگن و کار عالی مخفیانه کردن ولی الان ما اصلا سند داریم که اینو اوباما کرده با همکاری نخست وزیر قبلی ایتالیا. میگه زندی چیزی من چون اینو باید چک میکردم قبل از اینکه با شما صحبت کنم. حالا ببخشید اونایی که بلدن این زیر بنویسن که این اسم این نخست وزیر قبلی ایتالیا چی بوده. Service has supplied us with intercept photos, phone calls, and shockingly, pictures of the CIA agents who have been involved in orchestrating this. میگه بنابراین اسنادی که ما داریم اینترسپت های عکس اینترسپت یعنی وقتی که مخابره میشه از یه ور به ذره من دقیقاً نمیدونم منظورش چیه اینترسپت یعنی چی. میگه اون عکس ها رو داریم اسناد هم داریم و حتی عکس های چند نفر حالا بعداً میشنویم که ظاهراً مال CIA و MI6 که در اینجا همکاری داشتن با هم. یه چیز دیگه هم بهتون بگم بعد از این حالا یه ویدیو دیگه پیدا کردم مال دسامبر که یک بازنشسته CIA همه اینا رو ولی نه به این جزئیات اون گفته اصلا کار در اونجا بوده. حالا بریم جلو همین گوش بدیم با هم. Those pictures of the CIA agents ended up on the internet
and those operatives and the folks at the government in Italy started panicking, and they started replacing all their heads of intelligence of the. خب میگه عکس اون مأمور CIA که من گفتم MI6 اومد روی اینترنت، حالا بعد توضیح میده یکی گذاشته روی اینترنت و این دولت ایتالیا شروع کردن وحشت کردن و سران و مدیران مثل اینکه 4 تا اینا بالاترین مدیران بخش‌های تکنولوژی لئوناردو اینا رو شروع کردن عوض کردن. این اکثر هم اجازه بدین تو این ویدیو براتون پیدا کنم نشون بدم. این ویدیو رو بعدا میخوام بهتون نشون بدم اگه حوصله داشتید. اینجا یه عکس میاد که اینم بهتون اینه. این عکسه که من 2 روز پیش دیده بودم ولی گفتم چون مطمئن نیستم. این آقای همون CIA است که این تنها عکسشه. ظاهرا این عکس رو تو فرودگاه پلیس ایتالیا ازش گرفته، چون این خانمه میگه اینا میرفتن و میان از ایتالیا رد میشن، ولی چون CIA و مأمور امنیتی اطلاعاتی هستن، مثل اینکه اگر راجع به مأمور CIA صحبت کردیم خانمه، این آقا است. برگردیم به این صحبت کنیم ببینم چی گفت. خلاصه عکس در اومد رو اینترنت و مردم چیز شدن، ترسیدن. ایتالیاییها و اینا شروع کردن فوری رؤسای این بخشای اطلاعاتی رو عوض کردن و بیرونشون کردن. And within Leonardo. And Leonardo, the actual person that did the uploading, arrested for quote-unquote safekeeping, and had the other one put in house arrest. و بعد از این تحقیقاتی که ببین تحقیقات الان 6-7 هفته است این خانم داره میکنه، بعد از تحقیقاتی که کردن فهمیدن چه کسی کدوم مهندس این اطلاعات رو آپلود کرده به ماهواره ها، که فکر کنم همون آقا هست که دیروز بهتون نشون دادیم. این خانومه میگه اون آقای و یه نفر دیگه، یکیشون مثل اینکه تو زندانه، یکیشون هم تو خونه حبس منزله مثل موسوی و کروبی. خب The gentlemen that are in jail and in house arrest are being accused of hacking in to Leonardo to look at like airplane schematics and to get some of their other tools. They're not saying what really happened because it's really about them trying to cover. Unfortunately, other people know who they are and their lives are at great risk. Our team is on this. میگه اینا کلی اسناد اینا رو قایم کردن و این چیزا، ولی خوشبختانه یا متاسفانه یه سری افراد هستن که اینا رو میشناسن کی و چی بوده و الان زندگی همه اونا در خطره. Streets of Italy and specifically Rome right this second, building out the plan for divulging this today. We are putting out the information. Obviously, it's not as quick as I would have liked, but it's we leave this up to God and God's timing. Because had Brian Kemp in Georgia, oh by the way, I should say for those of you in Georgia, I had notified Brian Kemp many weeks ago that I was working on this and information was coming, and I've been trying because. میگه این اطلاعات رو من خب دلم میخواست خیلی زودتر از اینا بدم بیرون. همین عزیز این صدا مال ضبط دیروزه 6 ژانویه است، امروز 7 ژانویه است من دارم با شما صحبت میکنم و این صدایی که ما میشنویم چند ساعت ظاهرا قبل از اون ویدیویی است که دیروز نشون دادم و ایشون میگن که من میخواستم بیشتر این اطلاعات رو بدم ولی بسیار سخت هست برای اینکه حالا بعد میگه نیرو اینا نداریم و از لحاظ امنیتی کلی آدما رو باید مخفی اینا میکردیم که ما بتونیم اینا رو همین الان که به شما میگم بدیم بیرون. They need proof and you cannot blame them for needing the proof because an allegation like this. و ببخشید یه جمله دیگه هم قبلش گفتش که من این خانومه یادتون باشه دیروز هم گفتش که با استاندار فرماندار جورجیا که ترامپ و ما و اینا هم همش پیش میگفتیم چیز، میگه این آدم خوبیه، چند هفته هم هست میدونه راجع به جریان ولی سند اصلی مدرک نداشته و میدونست ما دنبال این کار هستیم
و من اینو میخواستم به اونا بگم و مثل اینکه دیروز یا گفته این حرفا، ولی این خانومه میگه که این خانومه مثل اینکه خودش مال جورجیاست و میگه که اون آقای فرماندارم راجع به اینا میدونست، ولی خب ما مدرکی مثل الان نداشتیم که بهش بگیم. خب Has to have backup. And so I was blown away at the gunk I had inside my skin. ببخشید این تبلیغ بریم جلو. Also, on Christmas Eve, if God would have it, and through the assistance of Tiffany Trump, my husband and I and Marla helping me get invite into Mar-a-Lago on Christmas Eve. Steve and I had a moment to speak. اینو دیروز هم گفتم، برای این زور ازش رد میشم. اینجا میگه که ما تونستیم، من و شوهرم، از طریق دختر کوچیک آقای ترامپ، تیفانی ترامپ، دعوت بشیم به اون مهمانی کریسمسشون تو فلوریدا توی اون ریزورت آقای ترامپ. و بعد دیروز گفتش که چند دقیقه با ترامپ صحبت کردن و یه کاغذ بهش دادن و یعنی حتی کریسمس ترامپ نمیدونسته. تو این مصاحبه هم ازش میپرسن ترامپ چقدر میدونه، حالا میبینیم میگه زیاد نمیدونه و دور و بریاش هم زیاد ما رو باور نمیکردن، برای اینکه فکر میکردن که اینا همش اطلاعات روسیه است و میخوان الکی یه چیزایی به ما بدن که ما بگیم و بعد مثلا میگن دروغ بوده این حرفا. حالا داره صحبت میکنه که رفت اونجا تو مهمونی کریسمس و یه نامه شوهر این خانم داد به ترامپ و گفت فکر میکنم بهترین هدیه شما باشه برای کریسمس و اینا. یکم بریم جلوتر. With the president, and I asked for the affidavits of the people who did it and their confession and assistance in letting everybody know what happened. He was seated at his table. He swung his head around and he said, "Merry Christmas" to me. I said, "Merry Christmas, sir. We're about to give you the best Christmas present ever." این راجع به هنوز هدیه کریسمس میگه. The reason is because all the cases in all the states are in grave danger of having the impact they need. We needed for the past week an airplane and phones. میگه ما حالا ماجرا میگه در هفته گذشته، امروز این ششم صحبت کرده، میگه در 6 روز گذشته ما یه هواپیما لازم داشتیم و پول لازم داشتیم برای اینکه بتونیم بریم و بیایم و افراد رو بیاریم و این چیزا. An archbishop went missing in Nigeria, which was horrible. He was kidnapped, and we actually had that as an opportunity to supply an aircraft. And unfortunately, or fortunately, as God would have it, the archbishop was rescued and freed, but it was before our plane took off from DC to rescue and take place in also bringing back the people that we need. حالا این ظاهراً چوری که میگه دنبال با ما هواپیما لازم داشتیم، پول لازم داشتیم. دیروزم که این خانومه گفت بود $500,000 از حساب پس‌انداز خودش و شوهرش تا الان خرج کرده. به هر صورت گفت هواپیما که لازم داشتیم، گفت حالا شانس آوردیم و یک آرچبیشپ از اون مقام‌های بسیار بالای کلیسای کاتولیک هست، از کشیشا. گفت در نایجریا یک کشیش و آرچیبیشپ رو دزدیده بودن، گرفته بودنش آدمای بد و ما سوار هواپیما شدیم. هواپیما رو تونستیم به اون بهانه بگیریم که بریم اونو نجات بدیم یا برش گردونیم که هواپیمامون که از واشنگتن دی سی راه افتاد فهمیدیم که اون آرچبیشپ مثل اینکه آزاد کردن. به هر صورت با اون هواپیما به بهانه آزادی و برگردوندن آقای آرچبیشپ کشیش که تو نایجریا دزدیده بودن، این میگه مثل اینکه رفتن ایتالیا، حالا سر راه یا برگشتن، آدماشون از اونجا آوردن. We're in urgent need of funds for this effort. Both from a security standpoint, if you ever told me I'd need to steal a knife off of a table at a restaurant, I would have said you're crazy. And unfortunately, we have had some very intense situations, and I'm sure it's just the beginning because میگه برصد ما پول اینا هم احتیاج داریم و اتفاقاتی که افتاده بسیار یه سری کار چیزای خطرناک و چیزای بد اتفاق افتاده اینا و تازه من فکر کنم اولشه این اتفاقاتی برای ما خواهد افتاد.
things will escalate. We need security for the people involved in this. We need extensive PR, and we need to have the grassroots army up and running like never before. بله اینجا داره چون داره با چند تا خبرنگار صحبت میکنه پای تلفن، میگه ما یک کمپانی آگاهی رسانی و روابط عمومی لازم داریم که به ما زیاد چارجمون نکنه چون پول نداریم. ما باید تمام مردم از پایین یعنی گراس روت یعنی مردم عادی کمک کنن این اخبار رو به سریع به همه جا برسونیم و از این حرفا. And the reason is aside from the fact that we've just awakened a sleeping giant and people who thought that they escaped with the greatest theft in the history of the world, they actually ای بابا این همینجوری رو تبریم میذاره. گفت برای ما پولینا لازم داریم برای اینکه کار زیاده و این کسانی که فکر کردن که بزرگترین کلک و دزدی دنیا رو کردن حالا گیرشون انداختیم. بذارید من اینو چند ثانیه تبلیغ بزنم بره. اوکی. have lost and they don't know it yet. And it's about to all hit in Italy. We have been working with reporters. دیگه بنابراین تمام این اسنادی که داریم هر لحظه در ایتالیا پخش خواهد شد و منتشر خواهد شد. Throughout Europe and در تمام اروپا. These reporters are preparing the documentations now with the intercepts, the photos, and documentation on how this entire thing had occurred. و خبرنگارای ایتالیایی دارن تمام اسناد و مدارک و عکسای اینترسپت و فلان رو همه رو جمع جور میکنن و مقاله هاشون رو می‌نویسن که ما بتونیم که در اولین فرصت بتونیم اینا بیاد بیرون و منتشر بشه. The shocking news overnight is that we have now also received detailed outlays of how the funding took place. میگه همینجوری ما خبر جدید میاریم ولی تازگی‌ها حالا اینا خبر یعنی اسناد اینا داریم که مخارج تمام این کارها از کجا اومده و چگونه داده شده. اجازه من این ایمیلم هم ببندم هدیلینگ و دلونگ میکنه و بچهای سر کار ول نمیکنه ساعت 10 شب چند ساعت 11 شب. خب ادامه میدیم. Research has been phenomenal. It's unequivocal. It is not debatable. It is rock solid proof, which is میگه این اسنادی که ما داریم بهترین کیفیت اسناد این تیمی که داریم محشر بوده و اسنادی هستن که به قول ایرونیا مولا درزش نمیره و سندهای عالی حسابی اینا هستن. Part of the problem the Trump family has had is, oh my gosh, this is a trap. It's just like Russia collusion, and you cannot blame them because a lot of people got charged with things and were put through horrendous efforts for the past 4 years by the previous administration. میگه یه دلیلی که خود آقای ترامپ و فامیلش منظورش پسر دخترش دورش هستن کم محلی میکنن یا بحثا چیزی که دارن نگرانیشون این بوده که انقدر یعنی سر دروغایی که برای ترامپ ساختن همین شما یادتونه 2.5 سال شما که آمریکا نبودید ایران بودین که ایران بودن که آمریکا بودن 2.5 سال 3 سال شب و روز همینجوری که الان CNN شب و روز اون بغل دست راستش گذاشته 300,000 نفر مردن 305,000 همینجوری میگن همین نشون میدن اینها اون 2.5 سال اول شبانه روز 24 ساعته ABC, NBC, CBS, فیک نیوز, BBC اینا فقط میگفتن ترامپ مأمور پوتینه و دزدی اینا همش تازه فهمیدیم تقلب و دروغ بوده همه رو کلینتون کرده بوده و این خانم الان داره میگه که ای شما من یادتون باشه به خاطر اینکه ترامپ رو بخوان اونجوری کنن انقدر دوست و آشنای ترامپ و مرد نمیدونم آقای پسر مردس شدم رفته که دوست صمیمی ترامپ 20 ساله ساعت 4 صبح مرد 80 سالش 79 سالشه 30 تا با تفنگ مسلسل و رفتن در خونهش تازه CNN هم از قبل بهشون گفتن بیا میخوایم بریم آقا رو بدزدیم دستگیرش کردن دستبند زدن مرد بدبخت بردن زندان که به خاطر اینکه چی که ایشون ازش پرسیدن تو با ویکیلیک تماس داشتی این مثل اینکه یه ایمیلی با
اون آسانژینا داشته بوده، ولی مثل گفته بوده نه، در صورتی که هیچ چیزی از آسانژ نگرفته بوده. مثلا به آسانژ گفته بود آقا این ایمیل‌های کلینتون کی در میاد، اونم مثلا گفته فساره، گفته مرسی. سر این دروغ گفت، سر این 8 سال می‌خواستن بندازن زندان که ترامپ پریزی نداشت. پرانتز بسته. منظور این خانم الان گفتش که این خانواده ترامپ میترسن، هنوزم میترسن که این اطلاعاتی که ما و خیلی‌ها بهشون میدیم نکنه که اطلاعات الکی باشه که بخوام باز اینا رو گیر بندازن بگن اینا دست داشتن تو این جریانا دروغ و اینا. What is important to understand is that Barack Obama in 2017, just as he was leaving, he took some of the money that was slated for Iran and picked up by Italy to transport to Iran through the UAE. Actually took $400 million. It was 14 pallets of cash of your hard-earned money, and that money was transferred over to different accounts. And خب اینو دوباره من بذارم با هم بشنویم. اینجا اونجاییست که راجع به پول اوباما و ایران صحبت میکنه و اول این برنامه امشب احتمالا من چیزی گفتم دقیق نبود، برای اینکه الان دقیقشو با هم گوش میدیم، چون من تون سر کار امروز گوش دادم. خلاصه‌شو میگم یه بار دیگه با هم گوش میدیم. میگه روزهای آخر ریاست جمهوریش آقای اوباما در سال 2017 یعنی چی؟ 20/2017 ترامپ شد رئیس جمهور. در ظاهرا در اون 20 روز اول سال 2017 میگه ترامپ از اون پول نقدی که به ایران داشت میداد ظاهرا 400 میلیون دلار از اون پول نقد رو گفت بدن به این ایتالیاییها برای کارهایی که بخوام بکنن برای علیه ترامپ. حالا یه بار دیگه با هم گوش میدیم. on how this entire thing had occurred. The shocking news overnight is that we have now also received, unfortunately, we have had some very intense situations, and I'm sure it's just the beginning because things will escalate. We need a sleeping giant and people who thought that they escaped with the greatest theft in the history of the world. They actually have lost, and they don't know it yet. And it's about to all hit in Italy. We have been working with reporters throughout Europe, and those reporters are the funding took place. Our research has been phenomenal. It's unequivocal. It is not debatable. It is rock solid proof, which is part of the problem the Trump family has had is, oh my gosh, for the past 4 years by the previous administration. What is important to understand is that Barack Obama in 2017, just as he was leaving, he took some of the money that was slated for Iran and picked up by Italy to transport to Iran through the UAE. Actually took $400 million. It was 14 pallets of cash of your hard-earned money, and that money was transferred over to different accounts. And that was the plan to help unravel, the funding to unravel the Trump presidency. خب اینا مهم نیست ولی اسامی رو میگم. حالا این یه دفعه گفت مثل اینکه چیزی گفت، مثل اینکه گفت اون پولای نقد و اوباما داد به ایتالیا بده به جمهوری اسلامی، اون چقدر 1 میلیارد و این حرفا، ولی 400 میلیون دلارشو ایتالیا قرار بود نگه داره که رفت تو حسابای بانکی مختلف از اون پول که می‌خواستن جمهوری اسلامی بدن. و اینجا اسم دبی هم آوردن، امارات هم آوردن که حالا نمیدونم این پول اول امارات بوده اینا، حالا مهم نیست. اصلش اینه که این خانومه میگه 400 میلیون دلار پول بنده ایمان فروتن از مالیات من و همسایه‌ام و آمریکایی‌ها که یه سری آقای اوباما به جمهوری اسلامی داد و اینا، یه مقدارش هم دادن و همه اینا رو دارن خرج کنن که تمام زیربنای ریاست جمهوری ترامپ اینا رو خراب کنن. 14 pallets of cash. So اینم میگه 14 پلت، نمیدونم چی میشه. اونایی که هممون میدونیم یادتونه پولا رو چجوری فرستادن ایران دیگه، اون هر کدوم از اون چوبایی که
روش بار هست جعبه اونا رو هر کدوم میگن پلت. ظاهرا این پول چند میلیارد حالا هر چقدر بوده در روی 14 تا از اون جعبه ها بوده که دادن به ایران. Those funds we now know and have proof of where they went and how they got there. I can tell you the exact travel plan of the cash. میگه ما سند داریم، دقیقا میدونیم این پول نقد از کجا به کجا رفت، دونه به دونه سفر مسافرت پول از کجا میدونیم به کجا رفته و اسنادشو داریم. خانومه میگه من نمیگم. We know it was Barack Obama. Barack Obama conspired with Renzi in the White House. The last state dinner that the president had was with Renzi, the prime minister of Italy, and Obama's campaign manager returned to Italy to... ایشون میگه که آخرین شامی که آقای اوباما خورد، بذار من اینجا تایپ بکنم رمزی رو گیر میارم که چی بوده رمزی، بذار تایپ کنم رمزی ایتالیان پرایم مینیستر، حالا آخرین نخست وزیر ایتالیا کی بوده؟ ایمیجز یا آقا اسمشون چیه اینا؟ رمزی. بله این رمزی. پس این آقای آخرین کسی بوده با اوباما شام خورده قبل از ریاست جمهوری و اوباما با این قرار گذاشته که پولا رو 400 میلیون از پولای جمهوری اسلامی بگیرن و خرج براندازی آقای ترامپ بکنن. پس من تا ندیدم. پس آقای رمزی که بهش اشاره میکنن اینه و واقعا هم فامیلش رمزی بوده. خب بریم جلو. Orchestrate the effort with Renzi. The acting Prime Minister Conte is vehemently, no, I shouldn't use the word vehemently, but is very, very engaged and involved. بازم تبلیغ و گفتش که نمیدونم حالا این نخست وزیر اون موقع است اینا و میگه این دست داشته داره در تمام این کارا. حالا فکر کنم نخست معاون این نخست وزیر قبلی بوده. اجازه بدین تبلیغ رو رد کنیم با هم. صداشو میبندم که شما رو اذیت نکنه. خیلی خوب بریم جلو. This information cannot be released yet in the States. We are waiting for Italy to do their work. We released some information early, and someone on our team actually released it a little too early. So the fear on that side has escalated drastically. میگه که این اطلاعات ما تمام جزئیات رو داریم ولی اول در ایتالیا باید منتشر بشه. متاسفانه یکی از کارمندای ما یک کم زود این خبر رو داد بیرون و اون طرفای مقابل یعنی آدمای بد به بخش شلوارشون رو خیس کردن اگه شلوار میپوشن یا دامنشون. البته این خانم نگفت خیس کردن، من میگم گفت دارن از وحشت کردن و میمیرن. خیلی وحشت کردن. And the threat level. I do not have all my people here yet safe. And میگه و من هنوز کارمندامو امن نتونستم. اینجا نیستن تو آمریکا. اینو دیروز میگه هنوز نیستن اینجا. So we're trying to get everyone back safe. We're trying to get the articles done, and we are working hard at giving that truth. میگه بنابراین ما الان شبانه روز داریم زحمت میکشیم، کار سخت میکنیم که این کارمندامون از اونجا بیاریم اینجا امن باشن تو آمریکا و مقاله ها رو آماده میکنیم که برای چاپ کرد در اولین فرصت هر چه زودتر چاپ بشه. To the president and to Rudy and to Mark Meadows. Mark and team are trying. و بعد اینا رو بدیم به رودی جولیانی، مارک مدوز که رئیس دفتر کاخ سفید ترامپ هست ببخشید و خود پرزیدنت ترامپ. To help us, we have sucked up the Secretary of Defense, who is a fantastic man, Chris Miller, who has been advised of our situation. Because it's a NATO ally, we have to be careful on the exfil. میگه آقای مارک مدوز رئیس دفتر ترامپ بسیار بسیار به ما کمک کرده، همکاری کرده و وزیر جنگ فعلی هم آدم ماهیه و تازگی ها نگفت که ولی مثل اخیراً بهش گفتن و این وزیر جنگ فعلی هم این اخبار رو داره.
of pulling our people out, and we can't just go invade Italy, unlike what some rogue military people might want to do. That's not the way to do it. So we've got assets on the ground who are very skilled and helping us. میگه ما باید این آدمان از ایتالیا، فکر کنم منظورش درست، بکشیم بیاریم اینجا، ولی ما اون پوشش‌های امنیتی رو که این CIA و اینا دارن که میرن و میان رو نداریم. بنابراین باید خیلی مواظب باشیم، ولی اونجا آدمایی داریم که دارن به ما کمک میکنن. We've been funding them to the tune of over $500,000 out of my account, my personal account, and my friend. So و میگه که افرادی داریم اونجا امنیت این بچهای ما رو دارن مواظبت میکنن و تا الان حدود $500,000 خرج کردیم که از حساب شخصی من و یکی از دوستام این $500,000 اومده برای مخارج اونجا. We need help. We need financial support. We need prayers that all of our people come out, that the American public see the truth as what it is, and that the Italian counterparts in the media are able to articulate this in a way that is going to help us springboard off of it to shut down the mainstream TVs from not reporting it. میگه بنابراین الان اون اطلاعات داره درست میشه، مقالات داره آماده میشه که به نزدیک آماده بشه در ایتالیا چاپ بشه و کسانی هستن که اینا رو میخوان منتشر بکنن و ما احتیاج به پول داریم، به احتیاج به دعا داریم برای خودمون و احتیاج داریم به یک کمپانی پابلیک ریلیشن، آگاهی رسانی که بتونن این اطلاعات ما رو در بیشترین و سریعترین نوع بدن بیرون. We have an Italian judge who has just this morning, Italian time, so they're 6 hours ahead, so in their morning, has now filed for an investigation. یک قاضی ایتالیایی داریم که الان ساعتشون 6 ساعت از ما جلوتره، پس معلوم میشه که چون من که کالیفرنیا هستم اروپا 9 ساعت از ما جلوتره، پس این خانمی که میگه 6 ساعت معلومه که همون شرق آمریکاست، همون واشنگتن دی سی جایی یا اون طرفا بوده، جورجیا جایی. و دیروز داره میگه که این قاضی دیروز دستور تحقیقات اینوستیگیشن رو داده. And Barack Obama is the center of that investigation. و کسی که در مرکز تمام این تحقیقات هست آقای باراک اوباما هست توسط قاضی فدرال ایتالیا. Have a need for recommendations from lawyers that can help me because I am in uncharted territory along with the country in how this is going to be handled. But for the protection of our little nonprofit, we are little, but we are mighty, guys. So for the team that's on the call, I can never thank you enough because of your help and support and guidance. بعد میگه ما علاوه بر اینا ما وکیل لازم داریم، من زیاد، پس این لابد خودش لابد وکیل نیست یا وکیل این کاره نیست. میگه که احتیاج به وکیلایی داریم ما رو راهنمایی کنن. دفعه اول ما یک سازمان غیر انتفاعی خیلی خیلی کوچیک داریم ولی خب با قدرت و کارهای بزرگی داریم انجام میدیم و این کارمندایی که الان پای تلفن توی این جلسه هستن میخواستم ازشون واقعا تشکر کنم برای تمام زحماتی که دارن میکشن. We would never be where we are today in solving this crime. So definitely lawyers to help us navigate and give us recommendations and advice. We need the sharing of our posts on Facebook from Nations in Action and from our website, nationsinAction.org. And then we need help creating those Facebook posts and social media posts. And Marjorie can be the بعد میگه خلاصه پست تو فیسبوک چیزامونو بذارین اینا. البته من رفتم ویدیو دیروزش که با هم نگاه کردم آدرس فیسبوک این خانم اون یکی همین خانم زیرش بود، وقتی زدم نبود صفحش تو فیسبوک، لابد فیسبوک رو هم بسته. خب so that's the wish list. And I know God has protected us through this and opened those doors and opened the hearts of many who have helped house me. Corey Davenport hid me away for a little. از شما میخوام دعا بکنیم برای ما، تشکر میکنم، دعا میکنم و متشکرم از تمام کسانی که منو مخفی کردن، ما رو مخفی کردن، به ما جا و مکان دادن، از جمله گفت آقای و خانم کوری دپنفورد
که تو منظورش مثل این بودن. A little bit, and somehow we were shielded from MI6 when they infiltrated Flynn's shop. So General Flynn and I were in communication for the last 4 weeks. بذار من اینجا رو هم چی گفت، اشاره کرد به یه اینجایی که در رفتن از چنگ MI6. برم چی میگه اینجا؟ MI6 که میدونین CIA انگلیس. MI6 when they infiltrated Flynn's shop. Helped house me. Corey Davenport hid me away for a little bit, and somehow we were shielded from MI6 when they infiltrated Flynn's shop. So General Flynn and I were. نمیدونم اسم یه نفر میگه ما یه جوری در رفتیم از چنگ MI6 یا این اسم پیدا کنن وقتی که MI6 رخنه کرده بود توی این کرینشا یه چیزی و میگه که در 4 هفته گذشته، یعنی دیروز این مصاحبه بودیم که در 4 هفته گذشته اینا در تماس مستمر بودن با ژنرال فلین. In communication for the last 4 weeks. I've been in meetings with Sidney Powell. In the meetings with Sidney, I can tell you the people in the room jumped up out of their chairs at least 10 times anytime they heard a door shut or a car door outside. And we were followed. We've been followed many, many times. I do have a security person who's with me here in D.C. at this time, and very capable, so I'm not in fear. And we need prayers that the meeting with POTUS happens. He thinks. بنابراین میگه که حتی چند جلسه نشستی که با خانم سیدنی پاول داشتیم و کسانی که تو اتاق بودن، هر دفعه که یه صدای ماشین تو خیابون میومد یا یه در ماشینی بسته میشد، همه اینا میپریدن بالا از ترس که کیه چیه داره میاد، برای اینکه میدونن که این مسئله دیگه شوخی و نیست. و میگه ما بسیار امیدواریم، اینو دیروز داره میگه ما بسیار امیدواریم که بتونیم یه نشستی، یک جلسه با آقای ترامپ، پرزیدنت ترامپ داشته باشیم. میگه رودی جولیانی ما گفته که این مسائل تحت کنترل هست و یعنی دقیقا ترجمهش همینه. میگه رودی جولیانی گفته که همه چیز تحت کنترله. There's a lack of understanding that this is an ongoing operation and things are breaking every few hours. So I'm getting more and more information, so it's impossible for me to keep the White House up to speed when I'm just trying to send an email or who am I talking to. میگه بعد یکم اون طرف قضیه، حالا بعد توضیح میده که اولش هم گفت که کاخ سفیدیا واقعا انقدر دیگه از این چیزا شنیدن و هر کسی میگه بیا من نمیدونم میدونم چی شده. میگه هی دلیل و مدرک اینا میخوام و درک نمیکنن که این چیزی که ما داریم پیدا کردیم هر ثانیه هر ساعت یک اطلاعات جدید میاد و من اگه بخوام همینجوری ایمیل اینا بذارم سعی میکنم، ولی حالا توضیح میده که سخته بتونه اینا رو گیر بیاره توی کاخ سفید. Mark on the as chief of staff is at the campaign with Rudy, so I'm kind of juggling multiple angles into the president. میگه بنابراین من 2 تا کانال دارم برای تماس با پرزیدنت، یکی طرف کاخ سفیده که رئیس دفتر آقای ترامپ که همون مارک مدوزه و نفر دیگه آقای رودی جولیانی که وکیل شخصی ترامپه که میدونی که در قانون آمریکا کارهای شخصی رئیس جمهور با کارهای سیاسی کاخ سفید باید جدا باشن و با هم چیز باشن، فرق بکنه. برای اینکه من 2 تا کانال هی باید باشون صحبت بکنم و خب سخته برای منو چون دست تنهام و اینا. He deserves to know what happened to him in full, and he was quite shocked and surprised when I told him, and I was shocked and surprised that he didn't already know because I... میگه آقای ترامپ باید بدونه که واقعا چه اتفاقی افتاده. آقای ترامپ خانمه داره میگه خیلی سورپرایز شده بود وقتی که من برای اولین بار اینو بهش گفتم شب کریسمس یعنی چی؟ یعنی 5 روز 12 روز پیش، و گفت منم بسیار سورپرایز شدم و متعجب شدم و حیران که چرا آقای ترامپ راجع به این چیزا نمیدونه. I thought General Flynn had read them in, and unfortunately I had gotten erroneous information on that end. So ولی میگه ظاهرا مثل این که آقای ژنرال فلین یک مقدار زیادی از اینا رو به ترامپ گفته. General Flynn and Sydney are not as welcome in the White House right now, specifically Sydney, because it did not go well. میگه در ضمن الان آقای ژنرال فلین و سیدنی پاول هم زیاد
ولکام نیستن، یعنی خوش آمد بهش براشون قالی پهن نمیکنن برن تو کاخ سفید، به خصوص بعد از اون ناراحتی که برای سیدنی پاول پیش اومد. پارانتز رو باز کنم، اونایی که میدونی یادتون باشه 2-3 هفته پیش روز یک آدینه جمعه بود 4 ساعت و نیم یک نشست تو کاخ سفید بود. سیدنی پاول و ژنرال فلین و خیلی کسای دیگه با ترامپ اینا بودن که در اونجا خود سیدنی پاول میگه، گفته ویدیوش هست که ترامپ به من گفت تو میشی دادستان مخصوص برای تقلب‌های انتخابات. سیدنی گفته بله. ترامپ همونجا بهش به دستور داده به همه که چیز کارت امنیتی اونو مثلا بهش بدن صادر کنن، ولی سیدنی گفت بعد از اون جلسه دیگه من هر کاری کردم نتونستم نه کاخ سفید برم نه با ترامپ صحبت کنم. حالا لابد بعد از اون دلخوری لابد از سیدنی بوده. این خانومه میگه فکر نکنین که یعنی رودی جولیانی و این خانم هم اینجوری نیست که تونتون هر مدلشون خواست بتونن برن با ترامپ صحبت کنن. اوپس ببخشید این شد. And so now we're in an interesting situation of, you know, how I communicate what we're doing on the ground abroad, and then how we'll roll this out. So with that, I would love to open it up for questions. این تایی سخنرانیش بود. بنابراین اصل حرفش اینه. حالا تو سوالاش میگه من سوالا رو گوش میدم تون که وقت شما رو به خصوص بچهای ایران که اینترنت گرونه نگیرم اینجوری، ولی در نهایت میگه که ما اگر اینو بخوایم این خبر رو تو آمریکا بگیم انقدر مردم حساسن و ناراحت هستن و غیره که و حتی بخش اوباماشو بگیم که اصلا هیچی کسی باوری رو نمیکنه. بنابراین این باید با مدرک و سند تو اروپا داره در میاد. اروپایی‌ها خودشون میدونن چگونه اینو بزرگش کنن بهتر کنن و بعد ببینیم اینجا چی میشه. حالا بعد میگه که حالا از من اگه سوالی دارین بپرسین، اون خبرنگارای رو خط هستن. ببینیم سوالا رو من یادم بیاد جوابا رو تون میگم که شما رو معطل نکنم. با هم گوش میدیم. Any questions? کسی سوالی داره؟ Maria, hi, this is Carolyn Garcia. Hey, Carolyn. Hi, dear. Yes, you'll be in my prayers at all times, all of you. Thank you. The question is that اینا منو شما رو گیر کردن، نمیخوام به ما بالش بفروشن. نمیخوام بالش. خب بریم. how are we going to, is this going to happen before the 20th? I mean, I know the 6th is coming up with the votes, and thank God we've got people that are going to stand against the, accepting the Electoral College, but in all honesty, is this going to actually all hit the fan after he is sworn, Biden would be sworn in, or what are we looking at? Yes. It's actually hitting today in Italy, and we're taking those articles and getting them to everyone here, and I was supplying documentation to Peter Navarro and others throughout the middle of the night as I was getting them. So we are giving them the evidence. I just received a call from one of Jim Jordan's staffers requesting the evidence. این خانم سوال کرد، گفت این مال دیروزه و قبل از جلسه نشست مشترک الکترال بوده این مصاحبه. خانمه از این خانمه میپرسه، خبرنگار میپرسه این کی کاغذش در میاد قبل از آرا و فلان این حرفا. این خانمه که داره این اطلاعاتو میده میگه اینجوری که میگه بله فکر کنم برای اینکه این اطلاعات قراره که همین امروز یعنی امشب دیشب تو ایتالیاییها در بیاد. البته من و شما میدونیم که نیومده. حالا امیدوارم که حالا یا درست نبوده یا کسی رو کشتن و فلان، خلاصه در نیومده و گفتش که من این اطلاعاتو کلی از اسناد رو دیروز فرستاده به اون آقای پیتر نوارو. پیتر نوارو یادتون باشه هنوزم هست، یکی از نزدیکترین مشاورای اقتصادی ترامپ که خود اونم یک گزارش چند صفحه‌ای داد راجع به تقلبات. همچنین میگه که یکی از یعنی کارمندای کانگرسمن جیم جوردن که پیروزا راجبش صحبت کردم که آدم خیلی خوبیه، اونم با این خانم تماس گرفت و شاید همین اسنادی داریم رو این حرفا. Devin Nunes' shop has been waiting on us to give them the documents. So I have way more work than I have arms and legs and the team. So I am providing all that evidence. So the on that. So apparently a lot of people were screaming, hey, we had proof when they didn't. Right here in my backpack. ببخشید باز این
تبلیغ آمد. تبلیغ رو رد کنیم. میخوام یادم بیاد چی میگن که شما بخوادی. I mean, just incredible miracles every step of the way. And I am so grateful because those prayers everybody has put on the secrecy and protection. میگه ما متشکرم. این خانم ظاهرا مذهبی هم هست. میگه بسیار تمام دعایی که برای ما کردن و شما کردین بقیه کردن داره کمک میکنه که همین محرمانه چیزای محرمانه بمونه، فاش نشه و امنیت همه اینا. Especially from my partner in that she went totally unseen going through areas that she should have been seen and picked up and it just. و پارتنر من یکی از یعنی همکار من که بسیار شانس آورد و یا محفوظ بود چون جاهایی رفت که اگه میدیدنش میگرفتنش و تونست از همون جا رد شه. Didn't happen. They had more security and they're looking for her. و الان مامورای امنیتی اطلاعاتی نمیدونم حالا آمریکا اینا همش دارن دنبال همکار این خانمه میگه، دارن همکار من میگردن. So we're very much, Carolyn, seeing this as a today and tonight boost. They're mapping out as best as they can over there, but now with the judge filing for his paperwork as well as the reporter as well as the government officials being briefed right this second, it's all moving. It's in play. میگه الان همه چی چرخا در حرکت. این مال دیروزه. این قاضی ایتالیا که الان دستور تحقیقات رو داده، خبرنگارای ایتالیا تمام اسناد و عکس‌ها رو دارن مقاله هاشون رو آماده میکنن و سومیش چی بود؟ و دارن مقامای بالا رتبه دولت ایتالیا رو در رابطه با این مسائل دارن بهشون میگن. دیروز که صحبت میکردیم میگه همین الان که داریم صحبت میکنیم این کار تو ایتالیا داره میشه. The affidavits are key, obviously. So I'm still waiting on word on when the affidavits will come and how quick we can get the plane and get the people. But for right now, this is the evidence that they needed. I reviewed the Washington documents. They had me review and try to provide evidence because I reviewed their slides that they gave to Cruz and others to present. And honestly, I was shocked at how lackluster their evidence was. And they're sitting there yelling at me, get proof, get proof. And I'm like, if this is all you guys have, we're in trouble. So I'm very grateful that we now have the assistance of the folks abroad that are handing everything over. So پس میگه من با یک کسایی که تو واشنگتن صحبت میکردم، اسم مثل این که کروز رو گفت، سناتور کروز نمیدونم گفت، ولی من از کسایی که تو واشنگتن بودن گفتم چی دارین شما از این اسناد رو؟ گفت وقتی بهم نشون دادن خندم گرفت. گفتم شما همینو دارین میگین سند داریم اینو سند بعد اینو میخواین. گفت خوشحالم که بگم هر چی که ایتالیایی دارن قبول کردن به ما بدم و من تمام اونا رو اسناد یا گرفتم یا میگیرم یا گرفتم در اختیار اینا گذاشتم یا میذارم. I have requested POTUS to request these documents, but because of the State Department interference and our government agencies that have interfered, we have had many issues. میگه من از دفتر رئیس جمهور ترامپ خواسته بودم که کمک کنه این اسنادی رو که ما میخوایم از ایتالیاییها سریعتر بیاد. گفت ولی در وزارت امور خارجه جلوگیری میکردن و این آژانس‌ها و این سازمان‌هایی که مخالف ترامپ بودن همینجوری هی سنگ مینداختن و سنگ میندازن و کلی تأخیر داده بودن. In that regard, so that's made it very difficult for the White House, and I feel so sad for the president because of how bad the betrayal was. So it's a lot for him to learn. میگه اینقدر این اطلاعات زیاده و من دلم برای ترامپ میسوزه. این خانمه میگه برای اینکه خیلی باید چیزا رو بفهمه و یاد بگیره و این چیزایی که اتفاقاتی که افتاده و اسناد اینا رو ببینه. And it's made it difficult to solve some of the problems because they're constantly working against them. میگه به طور مرتب دارن هر کاری دارن میکنن که ترامپ جلوی این سنگ بندازن تو این کارا
باز تبلیغ رو ببینیم. این خانمه دیگه چی میپوشه؟ نه چی این داره لابا تاب میفروشه، نه یه چیز دیگه. خب Other question? Yes, I have a question, Maria. This is Debbie Georgiadis. I would love to ask you this. این خانومه که الان حرف میزنه میگه سلام. این پس اولین باریه که این خانم دبی که دیروز من و شما با هم دیدیمش و داشت مصاحبه میکرد و من برای شما ترجمه کردم، این صدایی که دارم براتون پخش میکنم قبل از این مصاحبه بوده، برای اینکه خودش رو معرفی میکنه. میگه من فلانی هستم و برنامه شو تلویزیونی دارم، میتونی امروز بیای توی تلویزیون برنامه من شرکت کنی؟ بعد این خانم الان جواب میده، میگه که بذار من ببینم، برای اینکه من دارم دنبال بعد نشست با رودی جولیانی بذارم، با همکارام تماس بگیرید یا اینا به شما میگم من چه ساعتی میتونم بیام تو برنامه‌تون باشم. که دیدیم رفت. این خانمی که الان داره صداش میاد اسمش هست ماریا زک. این دبی جورجاتوس هم همین نیست که الان اسمشو خود معرفی کرد. من دبی فلان هستم و بیا تو برنامه تلویزیونی من. I'm in Dallas, Texas, and I host the conservative talk show America Can We Talk, and I have Sidney Powell. Yeah. خب اینو میارم جلو. People are already overwhelmed. خیلی حرف میزنه. Government is there, and it's turned into a government because people. خب من اینو دیگه تنها چیزی که یادم مهم بود، شما اصل مطلب فهمید. دو سه تا چیز می‌خواستم بهتون بگم. یکی این که راجع به اوباما و پولی که 400 میلیون دلار از پولی که اوباما پول نقد خواست بده به جمهوری اسلامی از طریق ایتالیا رفته بود و امارات، و اون 400 میلیون دلار رو اوباما به نخست وزیر ایتالیا قبلی گفته بود بگیر و اون پولا یا باش همکاری کرد و هماهنگی که اون پولا بره تو حساب‌های بانکی مختلف برای براندازی ریاست جمهوری ترامپ بعد از اینکه ترامپ رئیس جمهور شد. این مهمش بود. یه چیز دیگه هم که یکی ازش سوال میکنه اینجا و بهش میگن اینه که البته اینجا یه جایی گفت که من تونستیم بالاخره یه هواپیما بگیریم چون نداشتیم، مثل اینکه کاخ سفید و رئیس دفتر ترامپ براشون هواپیما اینا درست کرده بوده به خاطر همون کاری که میخواستن بکنن. ولی جالبیش اینه که این بود، مثل اینکه میگفتش که ارتش آمریکا و اون ژنرال مایلی هست که پهنه که رفت پشت با لباس سربازی پشت ترامپ بود وقتی که آتش زدن کلیسای جلوی کاخ سفید چند وقت پیش پشتش وایساده بود، بعد اومد گفتش که من نباید میرفتم اینا. این خانمه میگه اون که روش نمیشه حساب کرد، ولی نیروی جدید فضایی هست که ترامپ درست کرده 2 سال پارسال. گفت نیروی فضایی، نیروی هوایی و اسپشیال فورسز نیروهای مخصوص هستن که بالاترین هستن مثل سیل 6 و اینا که و این رئیس وزیر جدید جنگ آمریکا هم که میدونید قبلا بهتون گفتم اینم خودش اسپشیال فورسز بوده، گرین بری بوده. گرین بری همون مثل سیل 6، فقط سیل 6 مال نیروی دریایی آمریکا هستن، گرین بری مال نیروی آرمی هستن. بنابراین هم راجع بود. خب این رو من میبندم. فقط برم برای اینکه اگه بخواید تنفس بگیرین یکی 2 تا چیز کوتاه بذارم، بعدم چند دقیقه اون آقای CIA رو بگم که CIA هم ماه دسامبر اینو گفته بوده ولی این جزئیات نداشته، هنوز این سند شاهد و قاضی اینا رو نداشتن. ولی چیزی که می‌خواستم بهتون نشون بدم اینه که دیروز که گفتیم چی شد، یه آقای دیروز اومد و ویدیوش هست که گرفته و میگه یه سری ماشینای به نظر میاد پلیس و یا دولتی اسکورت کردن 4 تا مینیبوس سفید پر آنتیفا رو خالی کردن اونجا که برن بزنن و بشکنن. این یکی از ویدیوهاشه. این آقای sitting up on Summit and one marked state trooper vehicle, 2 black SUVs, there's 3 state trooper vehicles escorted 4 Antifa shuttle buses right here front center. میگه 2 تا یا 3 تا ماشینای سیاه دولتی اسکورت کردن مینیبوسای آنتیفا رو همینجا جلو ما اومدن خالیشون کردن و اینا همونجا پیاده شدن. There was actually 5 vehicles total. There was 3 in front, 2 in the back. مثل اینکه شاید میگه 5 تا اسکورت بوده، 3 تا جلو 2 تا عقب. They escorted right here, waited for them to get off their buses, and then the state troopers unloaded and took their positions. و بعد آنتیفا رو که خالی کردن، بعد پلیسای ارتش و حالا اینا اومدن و جای اینا رو گرفتن و
صف کشیدن پلیسا، ولی میگه آنتیفا رو اینا خالی کردن، یعنی مامورای ماشینای امنیتی آمریکا خالی کردن. حالا اینجا ویدیوشو داره نشون میده. این ماشین سیاها ماشینای امنیتی آمریکا هست. That guy, he had his lights on, they were coming, and then there's the ones up front too. میگه اون پشت ماشین سیاه جلو هم هست و این مینیبوس هم اینه است که بهش اشاره میکرد که اعضای آنتیفا توش بودن. این آقایی که داره صحبت میکنه تو واشنگتن دی سی دیروز بوده، بعد از اتفاقاتی که افتاد با تعداد زیادی مصاحبه کردن. من 3-4-5 تا از این ویدیوها رو دیدم. این یکیشی که فکر کردم جالبه براتون نشون بدم اگه ندیدید. They escorted, and each one of those buses are labeled. So all paid charter buses. میگه و این جالبیش اینه که این مینیبوس ها همه شماره دارن و همه اجاره شدن و معلومه که اینا اجاره بوده، اینا رو گرفتن برای امروز. Look at that, bro. Here's the black SUVs up front, and let's wait till you see who leads it. Wow. They freaking brought damn Antifa here. میگه بیا این عکس‌ها، اون بقیه هم که دارن این ویدیو رو نگاه میکنن 2 تا فوش هم دادن. میگه بیا این پلیسا آنتیفا رو آوردن اینجا. You got to be. Lights flashing. You got to be effing kidding me. Lights flashing. Patriots, are you guys watching this? You guys share this video, please. You got to be kidding me. یعنی این کسی که حرف میزنه میگه من باورم نمیشه که اینا این کارو کردن و این ماشینای دولتی آنتیفا رو آوردن اینجا. Video. I watched him do it. Hell no, bro. حالا به هر صورت این رو من یه جا دیدم که اون کسی که اینو گذاشته بود آدم معتبری بود، بنابراین فکر میکنم که درسته تاریخش اینا. الان دیگه تقریبا چقدر ساعت شده؟ ساعت نمیدونم چند دقیقه با هم داریم میریم دیگه. بدونم دیگه چی دارم بخوام بهتون نشون بدم اینجا. چیزی که حالا این سریع بهتون نشون بدم، این 3 تا از عکسای فایلای لپتاپ هانتر بایدن که قبلا هم تو برنامه خودم راجعش صحبت کرده بودم اومده بیرون. خودم دنبالش نرفتم ولی خب به هر صورت این عکسای بایدن هست و پسر بایدن و این نه خود بایدن، پسر بایدن و اینجا هم که سیاه هست. این کسی که گذاشته به هر صورت اینا رو سیاه کرده برای اینکه عکسای جالبی نیست که همه با می‌خوایم نگاه بکنیم. اینم برای تنفسمون، اینا هم که قبلا دیده بودید. حالا اونایی که حوصله دارن، من یه ویدیو 13 دقیقه‌ای هست، اونو سریع اونم میتونم بذارم برای اینکه اونم جالبه. یه چیزی هم وسط بگم، همیهنان عزیز، بذار این ویدیو اینو من ببندم که دیگه اینو ما نبینیم. این آقای اسمش هست برادلی جانسون و رئیس یکی از CIA چیف، یعنی رئیس استیشن، یکی از اون مراکز CIA که باید خارج از کشور باشه و ریتایرده، بازنشسته است. این مصاحبه رو ایشون در تاریخ 19 دسامبر 2020 کرده. امروز من که با شما صحبت میکنم 7 ژانویه است، دیروز 6 ژانویه بود. 19 دسامبر تا 6 ژانویه میشه 17 روز گذشته. اینو باهاش مصاحبه کردن که حرفش اینه که راجع به همین لئوناردو و ماهواره و تقلب و اینا میگه و میگه خاک تو سر رسانه‌های ما، منظورش همین فیک نیوز و اینا هست و پلیس و اینا که بنده، یعنی ایشون، من که بازنشستم من باید برم این چیزا رو پیدا بکنم. خب اینم سریع براتون بگم اگه این کامپیوترم دیگه قاطی نکرده باشه. بزن دیگه جون مامانت پلی. اجازه بدید اینا رو ببندم که خیلی. حالا چیزهای دیگه هم در اومده که امروز سرتون در نمیارم. یه اون ویدیوهایی که لینوود گفتش که رشوه گیری میکنه اینا، من نمیدونم اجازه اینو یه ریفرش بکنم ببینم چرا. این ممکنه پخش نمیشه برای اینکه یه جا دیگه باید این شاید رو عکسش من دارم میزنم. بله ببخشید دیر وقته، من داشتم رو عکسه میزدم میگم چرا December the 17th and of 2020, you know, everybody at this point
I think most people have stopped following any election news because it's just too much. Following the minutiae of it, and there's so much misinformation and disinformation out there. Frankly, it's too much for anybody. So I'm glad you're still paying attention. دمش گرم. امید پیوی میگه ریفرش. آره خواستم ریفرش کنم امید جان، دیدم نه رو عکس اینو من گرفته بودم براتون بذارم، بعد عکس رو قاطی کردم با ویدیو. مرسی بچه. آیم فلان نه، منظورم شما خود بودی، باید یه کار تکنولوژی نهاد مردمی کمک کنی وقتی ریفرش اینا رو بردی. خب بریم جلو. I believe that you have information that the vast majority of North Americans just don't have. If there's any kind of update on that, it'd be terrific. از ببینم چی میگه به ترکوندم. استاد جنفلین فیلم جدید داده بیرون، براتون فرستادم، خبر مهم حتی لینوود هم گفته ترکوند، به خدا ترامپیست میخواد. حالا بذار من این تموم کنم بعد میریم میبینیم دیگه. ببخشید میریم نگاه میکنیم، کنسل کنم. نه میخوای بیا تو، بیا بعد نیست. بذار من این دوستمون کی بود گفت خبر دارم، بیا. وایسا استاد. اوکی اینی که شما میخواید تایم ترافل، میخواید صحبت فلین چی داده بیرون؟ چون من با شما بودم ندیدم. تا شما این کارو میکنی من برم پارلر ببینم، چون الان همه پارلرن، منم پارلرم، اینا هم پارلرن، ببینم که پارلر الان چه خبره. برای اینکه اینا دیگه امشب مثل این که گفتن باید همه رو بدیم بیرون، دارن همینجوری. آها اینو میخواستم به شما بگم، همیهنان عزیز، شما فکر نمی‌کنید که اینایی که پس بعد 10 روز دیگه آقای ترامپ میخواد از ریاست جمهوریش بگذره، بزنید کنسل کنم، فکر نمی‌کنید چرا حالا این رئیس مجلس و اینا خانم نانسی پلوسی میگن این آقای ترامپ رو باید همین فردا آقای پنس از قانون ماده 25 قانون اساسی استفاده کنه، بگن دیوانه است، برش داره، پنس بشه رئیس جمهور و میگه اگه نکنه ما در سنا و مجلس میخوایم ترامپ رو استیضاح کنیم بریزیم بیرون. خب پوفیزا این که دیروز اومد گفتش که حرفش زد. حالا اینم بهتون بگم قبل از این ویدیو بزنم اینقدر قراباتی که اوکی بریم ببینیم ریموت چی میگه. نه سرچ بکنیم به فلین، اون دوستمون که گفت ریکوست. اوکی فلین اون دوستمون که گفت من خبر دارم یه بار دیگه بگه شما رو بیارم بالا. جنرال فلین ببینم چی داده بیرون. اوکی Trump will be president the next 4 years with election. اینو نمیدونم الان گفتی یا دیروز صبح من به شما گفتم که این 4 ساعت پیشه که فلین دیروز گفتش که حتما پرزیدنت خواهد شد و فلین میدونه، برای اینکه فلین کارش اطلاعات بود. زمان اوباما ژنرال فلین که ژنرال ستاره بود و 33 سال برای کشورش خدمت کرد، در زمان اوباما بالاترین مقام اطلاعاتی رو داشت و مال NSA این حرفا بود و بعد که مخالفت کرد با اوباما به خاطر گزارشایی که غلطی اوباما میداد در رابطه با داعش و این حرفا، این انقدر دعوا شد که اوباما بیرونش کرد. دوستان عزیز من اینو نمیبینم، بعد اون دوستمون اگه دوباره بزنه میرم بالا که شما رو صحبت کنید. بذار این آقا هم سریع بگم بعد میریم جلو دیگه. ببخشید. Yeah, there's a lot going on, and this is all, and it's something I've mentioned previously. ببخشید چیزا یادم میاد. یادتونه دیشب بود به شما، دیشب بود داره دیگه بهتون گفتم شنیدم ترامپ رفته تگزاس. این خانوم هم که صحبت میکرد تو اون سوالا ازش میکردن یه جا اونم گفت الان دیروز زمانی که صحبت میکردیم گفت الان ترامپ تگزاسه. دیشب هم که من میگشتم دنبال این برنامه برای شما تهیه بکنم یه جایی یه آقای، حالا دارم پیداش کنم، عکس هوایی مال اون برج فرودگاه هست اون بالا، هواپیما میان مثل تیک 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 میدونن کجا رفتن، پرواز هواپیمای ترامپ به تگزاس رو دنبال کرده بود نشون داد، چون اونا رو میدونن که مثلا هواپیمای رئیس جمهور و معاون رئیس جمهور یک کدای مخصوصی دارن، یه چیزایی دارن که اونایی که این کار هستن میدونن که این هواپیما دارن میان و از دور میشن و دور برش. بریم حرف این آقا رو گوش بدیم. حالا پس این آقای برادلی جانسون رئیس استیشن یعنی پایگاه CIA ولی بازنشسته است، نمیدونیم مال کدوم کشور. گوش بدیم با هم.
promised updates on. So this is intended to be the kind of overarching update. So all of this broke in Italy, and it's all linked back to the U.S. presidential election. And همینان عزیز گوش بدید. من اینو دیشب یکی از بچه‌ها برام فرستاد، از بچه‌های نهاد مردمی سهیلا فرستاد، خودم پیدا نکردم. این آقای تاریخ 19 دسامبر 2020، یعنی 18 روز پیش، بعد که صحبت اولش رو گوش بدید مصاحبه کننده میگه 17 دسامبر، یعنی 17 دسامبر این آقای میگه آقا این خبرهای دزدی تقلب انتخابات آمریکا تو ایتالیا آردی شروع شده و مردم و خبرنگاران دارن میدونن و فقط هم در رابطه با انتخابات آمریکاست. این آقای CIA داره میگه. The thing that's been bandied about here is, you know, I think everybody looks at it and you kind of analyze the numbers and you know it's not right, but that doesn't prove anything was done. I mean, you know that the answer you're getting is not correct, but you have to be able to prove it. So میگه اشکال اینجاست، اینو 20 روز پیش داره میده، میگه آقا اشکال ایناست که همه خیلی‌ها میدونن یه تقلبی شده ولی نمیتونن ثابت کنن. هی میگن این اطلاعات، این دیتا، تعداد آرای یهو بعد از نیمه شب رفته بالا، اینجوری شده اونجوری شده اینجوری شده، ولی کسی نمیتونست تا الان نتونسته ثابت بکنه و اشکالم این بوده. ببخشید ماوس منم خوابش برد رفت بالا. خب I think we're finally tracking this down as to where the actual problems took place. And as I said, all of this broke in Italy. And in Italy, this is a huge scandal. This is running the news cycle right now in Italy, and it looks like Prime Minister Conte is going to lose a vote of no confidence. میگه این الان تو ایتالیا بیشترین و مهمترین خبره و نخست وزیر فعلی کانتی فلان مال ایتالیا مثل اینکه بعد امروز هم شما خوندیم که بعد رأی اعتماد میگرفت، نمیدونم گرفت یا نه. این 20 روز پیش میگه وضع سیاسیش خوب نیست اون نخست وزیره و میخواد بعد شاید زیاد نتونه سر کار بمونه. Italy's going to have to form a new government, all this stuff. So now, and also remember what probably about a year ago now, maybe a little less, maybe 8 months or so, 9 months, President Trump got word of something that Italy was involved with in all of this scandalous Russian fiasco investigating President Trump. میگه چیزی که مثل اینکه اتفاق افتاده، این آقای میگه بوده 6-7 ماه پیش به نظر میاد ترامپ یه خبری از یه جایی فهمید، به دماغ بوی پیکر بهش گفتن یه خبری هست که ایتالیا داره یه کاری میکنه و این اطلاعات رو وقتی فهمید ترامپ که همین ذره هی میگفتن روسیه داره هم کارای بد میکنه و تقلب و اینا، تو اونجاها یه چیزی خبری یه جا براش اومد برای ترامپ که ایتالیا داره یه کارایی میکنه که 6-7 ماه 8 ماه پیش این آقای میگه. So they were deeply involved in that. President Trump found out something, calls Italy, and we don't know what was said in the conversation, but you can be guaranteed it was something to the effect of Whiskey Tango Foxtrot. I mean, what's going on over there? What were these guys doing? And the next day, 4 senior intelligence officials in Italy were all cashiered. They were all fired. میگه وقتی این خبر رو فهمید ترامپ، یه هرچی که بوده که اینم نمیدونه، میگه یه تلفن زد آقای ترامپ به ایتالیا، حالا با کی صحبت کرده لابد با نخست وزیر، میگه تو تلفن زد آقای ترامپ و فردای روز تلفن 4 تا بالاترین مقامات اطلاعاتی ایتالیا اخراج شدن از کارش. The very next day after that phone call. So we know there's long linkage of the Italians being involved. So what comes out now is that there's this company called Fernanda. بعد خودش داره این 20 روز پیشه میگه حالا اینا رو چیز شد، حالا یه چیزای دیگه در اومده، یه کمپانی هست به نام فرناندو، یادش رفته لئوناردو رو میگه فرناندو، بعد یادش میاد بیچاره. Right? No, Leonardo. خب. There's a company called Leonardo, and that company is a huge company like SAIC or Lockheed Martin or somebody like that does government contracting, the industrial complex sort of stuff, $1 billion contracts. میگه این کمپانی لئوناردو دیگه کمپانی میلیارد دلاری، قرارداداش همه میلیاردیه و برای مثل شبیه لاکید مارتین آمریکا و SAIC اینا کمپانی‌های بزرگ
چیز هستن که نظامی آمریکا هستن، میگه در اون سطح و کارهای اونجوری میکنه. With huge things, including government satellites. And that's important because از جمله کارهایی که لئوناردو میکنه ماهواره‌های دولتیه، زیر دست اوناست، زیر مدیریت اوناست. This is something I touched on lightly, but the way that it's shaping up now, that the U.S. elections were changed, the results were changed in those 5 or 6 key states, is all of those voting machines were hooked up to the internet. میگه الان بازم بهتون میگم دوستان عزیز، این جدید نیست، این 19 دسامبر 20 روز پیش این آقا داره این حرفا رو میزنه، میگه نسبت به اطلاعاتی که 20 روز پیش داشته، میگه الان چیزایی که دارم با هم جمع بندی میکنم اینه که تمام ماشین‌های رأی شماری وصل بودن به اینترنت. یادتون باشه که CEO رئیس اون دومینیون اومد توی میشیگان گفت زن اینا به اینترنت وصل نمیشه. این آقا میگه همه وصل بودن. The internet then was used to download that information to these famous servers in Germany, but nobody, just passing through a server doesn't leave deep tracks. So supposedly the government went over, the DOD went over. میگه بنابراین این اطلاعات شمارش آرا از ماشین‌های رأی شماری آمریکا که فرستاده میشد به فرانکفورت آلمان، اینها چون مقدارشون و این اطلاعات کم کم بود، اینها جاپا نمیذارن این اطلاع. حالا من و شما میدونیم جاپا میذارن، چون یارویی که اومد تو پنسیلوانیا متخصص این کاره گفت بابا همه رو نشون داد، من میتونم ثابت کنم که دیدیم رفته. این میگه وقتی که از این ور از آمریکا اعدادو میفرستادن همینجوری که آرا داره میاد به آلمان، چون تعداد اینا کمه و ماشین‌های مختلف همه در آن واحد انجام نمیدن، رد پا زیاد نمیذاشت. Looked at those servers. A lot of BS rumors about Gina Haspel getting in shootouts and all that's nonsense. میگه کلی اطلاعات الکی اومده که جینا هاسپل که رئیس CIA است فعلی این تو تیراندازی ها بود و تیراندازی شده و نمیدونم CIA. اینا رو منم اون موقع شنیدم که امثال فلین یا کسایی از جای شنیده بودم که وقتی رفتن سرورهای این سرورها رو از تو فرانکفورت بردارن از یه جایی که مال CIA هست، دعوایی شده بود و سرورها اینا. این آقای میگه نه، تیراندازی اینا نشده بود، رئیس CIA هم به اینا کار نداشت، ولی سرورها رو از تو فرانکفورت مثل اینکه اونجا بوده. None of that happened. Were the servers looked at? Yeah, I think those servers were looked at, but no raid. So میگه آیا به اون سرورها نگاه کردن؟ میگه بله، به سرورها نگاه کردن ولی چیزی هنوز نتونستن که مدرک دادگاه پسند باشه از توش در بیارن. But information passing through a server, it doesn't leave tracks, so there's not a lot there to see. You might see a blip of activity, but that's it. But from there, those were uploaded and sent to Rome. And this is where this took place. Now, میگه ولی تمام اون اطلاعات از فرانکفورت جمع شد و همه رفت روم و تازه از اینجا کار باحال میشه یا با هیجان انگیز میشه. Being said out of Rome, out of Italy, is that this was done in the U.S. embassy. That there was a certain اطلاعاتی که این آقا میگه در اومده اینه که این کارها و این تقلبات رأی عوض کردن در سفارت آمریکا در روم شد. این آقای دسامبر 19 یعنی 20 روز پیش حدوداً این داره حرفی رو که دیروز خانمه با سند و مدرک دادگاه فدرال ایتالیا میاد، این 20 روز پیش میگه آقا این CIA بوده، خودش رئیس CIA بخش CIA بوده. این میگه این اطلاعات رفت توی سفارت آمریکا تو روم از فرانکفورت آلمان. State Department guy whose name I don't know yet. I guess this is probably going to come out in Italy at some point. And he was the mastermind, not the mastermind, but anyway, the guy running the operation of. میگه یه نفر که کارمند وزارت امور خارجه در روم بود که این اکثر رو لابد داره بهش اشاره میکنه، میگه این هماهنگ کننده و مدیر اصلی این پروژه بود. Changing the votes. که آرا رو تغییر بدن. پروژه تغییر آرا رو ایشون هماهنگی میکرده از سفارت آمریکا در روم بر علیه ترامپ. That he was doing this in conjunction with some support from MI6, the CIA, and this Leonardo group. And
Leonardo, this اینشون هماهنگی میکرده از داخل سفارت آمریکا در روم بین مامورای CIA، MI6 و مهندسین ماهواره‌ای تکنولوژی کمپانی نظامی لئوناردو یا به قول خود آقا فرناندو. huge contracting company. So all of that was centered in Rome. And so the voting machines upload through Germany, through those servers, back up to Rome. So these guys are the ones. پس بنابراین میگه تمام تقلبات تو روم شد ولی تمام ماشینای شمارش آرا اطلاعاتشون رو از طریق اینترنت میفرستادن به فرانکفورت و از فرانکفورت اینا میرفت توی روم در سفارت آمریکا اطلاعات آرایی که واقعا مردم بیچاره آمریکا دادن. So they're looking at all the raw data. They're the ones that said shut down all those 5 states or 6 states at the exact same time. میگه و اینا شروع کردن شمارش آرای خام و درسته که همینجوری میاد نگاه کردن و گفتن او بوی و اینا بودن که دستور دادن از ایتالیا از روم به تمام اون ایالاتی که 5-6 تایی که یهو سر یه ساعت معین گفتن که ببندین دستگاه رو ببندین و رأی شماری بسته. And the problem was that the algorithms were overloaded, that what they had planned on didn't work because Trump got so many votes and he got a record number of votes. I mean, among blacks and Hispanics and just. میگه اتفاقی که افتاد این فرمولایی که اینا نوشته بودن داغون شد ترکید به خاطر تعداد زیادی که رأی آوردن ترامپ رأی آورد. میگه این فرمولا رو جوری درست کردن انتظار نداشتن که ترامپ انقدر رأی بیاره که اصلا فرمولاشون شکست. Trump got so many votes, and he got a record number of votes. I mean, among blacks and Hispanics, and just everybody voted for Trump, and so that skewed all of the algorithms. So what they had planned just didn't. میگه چرا؟ برای اینکه سیاها رکورد زدن از لحاظ آراشون برای ترامپ، مکزیکیا زدن، زنا زدن، تمام این اقشار مختلف جامعه انقدر به ترامپ رای دادن. این میگه که این فرمولا قاطی کرد. برای اینکه همیهنان عزیز من شما هم میدونیم که اینجوری نیست که حالا اونایی که شاید مثلا من ریاضی خوندن و مهندسی خوندن همینجوری الکی نیست که مثلا بگه آقا هر رأی اومد این 1000 تای اول به جای این بکن. برای اینکه بعد نگاه بکنن این رأی‌ها مثلا میفهمه ماشینه یا جایی که یه کاری بکنن تعداد سیاه‌پوستایی که رأی میدن از تعداد سیاه‌پوستایی که واقعا رأی دادن بیشتر نشه اینا. البته توی پنسیلوانیا دیدیم که میدونیم 200,000 تا رأی بیشتر هست از اون کسایی که رأی دادن. ببخشید بریم جلو. That's why everything had to be shut down. So they upload all of this stuff. It gives them time to analyze all of this and create new analogs that then would allow the vote to come out in favor of Biden. And that then, once they created all the new data. میگه بنابراین تو اونجا نشستن در اون ساعتایی که گفتن کامپیوترها رو ببندین و شروع کردن فرمول جدید درست کردن که این فرمولا بتونه که از پس این همه آرای ترامپ در بیاد که همه رو بکنه به نفع آقای بایدن. And manipulated all the data that was there. They sent these new numbers back up through this military satellite, Italian military satellite, run and operated by none other than Leonardo. And this was an encrypted satellite that then we. گفت بنابراین وقتی کارشون تموم شد فرمولا رو درست کردن اون آرای اصلی رو گرفته بودن فرمول رو زدن به این آرای اصلی آرا همه عوض شد از ترامپ به بایدن اینا شد و از طریق اون ماهواره اینکریپتد این ماهواره نظامی اینکریپتد اونایی که میدونن اینکریپتد میدونن یعنی اونایی که یعنی از این ور به اون ور که میره هیچ کس توش نمیتونه بیاد یعنی مثل واتساپ و سیگنال اینا که بعد من شما استفاده میکنیم کسی حرف آدمو مگر اینکه واقعا مقامات بالای دولت باشن نمیتونن گوش بدن این ماهواره هم میگه همه اینکریپتد هستن back down through those servers and back down to all the machines here in the United States and those 5 or 6 states. That blast of information is what everybody sees on those number charts where it shows all the votes and it shows the red line and blue. میگه پس وقتی که این کارو کردن و تمام این آرا رو عوض کردن و فرستادن از طریق ماهواره به فرانکفورت از فرانکفورت به این ماشینا
این اون منحنیایی است که ما همه دیدیم که یه سر یه ساعت یه خط مستقیم 90 درجه میره بالا، 1200 تا 2000 تا رای و آقای بایدن میاره و بعدش دیگه همینجور کم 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 ادامه میده و میره. مرسی. اینکریپشنی که بچه‌ها نوشت رمزگذاری. مرسی دوستان، یادم بدید. Boom, and up above goes all of those votes for Biden. That blip is that data being retransmitted back down through this military satellite, back down into these machines that were all hooked up to the internet. میگه پس اون بلیپی که کرد، اون سپایک، اون خط مستقیم بالا، اون وقتی است که تمام این آرا از طریق ماهواره از روم ایتالیا اومد به دستگاه اینترنتی آمریکا. And we've seen a lot of stuff on the news saying these machines weren't kept offline, they were online, and people want this investigated. So this is how that whole deal was put together. Now, as I said, it's interesting to note the body of this reporting is coming from Italy, but there's also pieces that are now coming out of. واسه آخرش هم گفت بنابراین اینی که میگن دستگاه به اینترنت وصل نبودن دروغه، به اینترنت وصل بودن تمامش هم هست، اطلاعات هم داریم. و میگه جالب اینه که اکثر این اطلاعات تا الان بیشتر در ایتالیا و رسانه‌ها و منابع ایتالیایی بوده، ولی England, UK, and different people being involved and MI6 being involved. There's now rumblings there that are starting to have that, you know, it's making, I would say, the government be a little weak-kneed because they're seeing they are starting to be implicated. میگه ولی حالا چون MI6 هم دخالت داشته، سر و صدایی توی پچ‌پچ‌های توی انگلیس هم اومده و همه نروس و میترسن و که چی میخواد بشه. اینجا من یه پرانتز باز کنم برای شما موافقی. این آقای بوریس جانسون انگلیس که این همه ترامپ میکرد، ترامپ ازش تعریف میکرد، وقتی که از اتحادیه اروپا خواست بیاد بیرون، ترامپ گفت خیالت راحت باشه، هم به این هم به اون خانم قبلی خانم ما آمریکا با تو چیز میکنیم. دیشب دیدید یهو بوریس جانسون خودش تک و تنها اومد شروع کرد به ترامپ که ترامپ عجب کار بدی کرد و همش تقصیر ترامپ بود، این شلوغی‌ها شد توی نمیدونم واشنگتن اینا. به تو چه بوریس جانسون این حرفا یهو اومد امضا می‌کنی؟ یا اون پال رایان که رئیس قبلی کنگره آمریکا بود، پسر جوونی چقدر فکر خوب میگفت، اونم یهو پریزا اومد بر علیه ترامپ صحبت کرد. حالا بعدا امشب سرتون در میاد، فردا لینوود یه ایمیلایی داده مال سال 2016 که مثل این که باورشون نمیشد بعد ترامپ میخواد ببره، میخواستن پنسو بکنن رئیس جمهور و آقای رایانو بکنن معاونش. وبسایتش ایناش هم هست ولی خب چون تحقیق زیاد نکردم گفتم اونو امروز نگم. پرانتز بسته، ادامه بدیم. The other piece of the puzzle actually came out of Canada. So we're taking all of these things. میگه و یه بخش دیگه از این اطلاعات هم از کانادا در اومده. میگه با حالا این چون CIA است لابد هنوز رابطه با یه سری CIA ها دوستاش داره دیگه. میگه پس اطلاعات ایتالیا و انگلیس و کانادا رو ما با همه جمع کردیم. Kind of putting them together, looking at it. And there were two reports out of Canada that Laura Lynn did. That I think you can attach those photographs here for everyone to see. And the photographs, I took a close look at those. Those were two individuals in these photographs. One of them was from the parking lot of the U.S. Embassy in Rome, which there's a lot of photographs. And I was looking at the photographs of just the embassy, just generic stuff that you can find online. And that indeed does appear to be the parking lot of the U.S. Embassy. It's taken from a vantage point up high looking down at one of these two individuals. The rest of the photographs are of these two individuals leaving Rome at the airport. I forget the date, but it was in early December, so quite a little bit after the election was all over. And these two individuals in that report are supposed to be the MI6 operatives, the techs that were helping to manipulate the data, build the algorithms, and do the data manipulation in Rome. And that's what... خب این آقای این حرفی که زد این بود. گفت دولت کانادا 2-3 تا عکس داد بیرون راجع به همین جریان که این عکس‌ها 2 نفر رو نشون میده در پارکینگ سفارت آمریکا تو روم. گفت خود من رفتم عکس معمولی ساختمون رو نگاه کردم چون ظاهرا این عکس‌های ماهواره‌ای بوده از کانادا فکر کنم گرفتن. گفت از بالا عکس‌ها رو نگاه کردم بله این عکس همون پارکینگه. گفت این یکی از این 2 نفر رو مثل اینکه در پارکینگ لات
در پارکینگ سفارت آمریکا در روم دیده و دوتاییشون رو با هم عکس مثل ایتالیایی گرفتن تو فرودگاه ایتالیا و میگه این دوتا، حالا وقتی این آقای داره حرف میزنه نمیدونه که این کس برنامه گذار داره این عکس‌ها رو میذاره. عکس دوم ما ندیدم وقتی میاد کردم، ولی این آقایی که من شاید قبلا گفتم CIA، اون خانم شاید گفته بود یا اسمشو نگفته بود، این CIA میگه این آقا MI6 میگه ایشون و یه نفر دیگه اینا MI6 هایی بودن که مأمور تغییر آرا این حرفا بودن. بس انگلیس هم یه جوری بزنی درس داشته. خب they were doing in Rome. These photographs are from the Italian, it doesn't say what service or anything, but they were taken by the Italian government, apparently surveilling these guys because they knew they were up to something. And when you go in and out of countries like Italy, and if it's the Brits or the Americans or any of that, and they're intelligence guys, they're supposed to report, and make the host country aware of whatever they're doing. So apparently these guys did not do any. میگه عکس این دو نفر رو نیروهای پلیس ایتالیا گرفتن. میگه نمیدونم کدوم اداره پلیس و کدوم بخش اطلاعاتی ایتالیا، ولی میگه این عکس ها رو اونا گرفتن. و چرا گرفتن؟ برای اینکه مشکوک شده بودن به این دو نفر، چون این دو نفر میگه وقتی شما تو ایتالیا یا هر کشور دیگه هستید و مامورای اطلاعاتی هستید با پوشش مثلا روزنامه‌نگار یا اینا میرین تو این کشورهایی، باید از قبل به کشور میهمان بگید آقا فلانی و فلانی دارن میان، مامورای ما هستن، ولی مثلا که خبرنگاری که دکتر این حرفا. میگه این ایتالیایی مشکوک شدن این دوتا چرا میرن و میان با پوشش اطلاعاتیشون نمیرن، همینجوری خودشون میرن نمیدونستن دارن چیکار میکنن، ولی برای همین دنبالشون بودن، ازشون عکس گرفته بودن ایتالیایی‌ها. That other than what they were kind of secretly doing with this Leonardo company and the U.S. Embassy for these things. So that looks like those two guys were the techs, and there's reports of maybe a third, but the photographs are only of these two that were involved in that data manipulation. So میگه که فقط عکس از دو نفر دارن، ولی ظاهرا یه شخص سومی هم بوده که اینا عکسشون ندارن، که این سه نفر مسئول تغییر آرا بودن و الگوریتم‌ها و فرمولا رو عوض بکنن. These two individuals are key to it. Now, one of the things, this information has been rumbling around for a while here now, at least the last 2 weeks here in the United States, gotten zero press coverage by anybody, and isn't being looked at by the administration, which... میگه چیزی که برای من عجیبه، اینو کی داریم میگه دوستان، از همین از ایشون 19 دسامبر گفتم 20 روز پیشه، ایشون 19 دسامبر، البته مصاحبهش هم 17 دسامبر بوده، یعنی از 17 دسامبر این آقای میگه این چیزایی که من به شما دارم میگم راجع به این تقلب با MI6 و روم و این حرفا 2 هفته است تو آمریکا اومده، میدونیم، ولی یک دونه خبرگزاری نیست که اینا رو راجعش صحبت بکنه، همین CNN این حرفا، و حتی ادمنستریشن و دولت ترامپ هم به اینا زیاد نرسیده. Here's the, I look at this and I'm going, President Trump, dude, go dig this stuff out, because this is the one thing that fits all of the criteria. Occam's razor. It is the only explanation that fits all the data points. میگه من رو نگاه میکنم میگم بابا آقای پرزیدنت ترامپ برو این دنبال اینجا تمام شرطبندی رو این بکن، دنبال این کار برو، برای اینکه این تنها چیزی است که همه اشکالایی که ما در این تقلب‌ها رو با هم دیدیم همه رو میتونه به هم وصل بکنه. اینجوری این کار انجام شده. این آقای CIA میگه. This makes sense. Nothing else out there is going to take you to be able to prove that the elections were a sham. This could. I mean, all this has to be proven. But, the pieces are there, and you can reach out to the Italian government. Conte's on very thin ice and is probably going to be booted out of office. So, I mean, it's the perfect time to hit him up. The Brits, I don't know. And by the way, President Trump has had a decent relationship with the government there, getting those 4 guys fired and stuff that were in the intelligence business. So, these photographs... اینا در راجع به نخست وزیر فعلی ایتالیا صحبت میکنه یه ماه پیش که میدونیم رأی اعتماد بعد میگرفت. گفتم دیروز مثل که رأی اعتمادش بود، نمیدونم گرفت نگرفت رفت. میگفت بنابراین میشه آقای ترامپ میتونه که فشاری بده به بذارتش زیر فشار، چون الان در وضع خوبی نیست و این اتفاقای دیگه هم که افتاده هر سال این اطلاعات همه داره میاد. یکم دیگه میرم جلوتر، مثل که بعد از این دیگه چیز مهمی نگفت. ببینیم چی گفت یادم بیاد. I think are extraordinarily important, and I would have to say I don't know if this is going to get out. I don't know if this is as far as it goes, because
as I said, there seems to be deep resistance by everybody to actually try to ferret through the facts in all the countries that are coming out and look at this thing and kind of reach some sort of theory as to what's going on. I don't understand. این 20 روز پیش آقای میگه من نمیدونم این اطلاعاتی که من دارم به شما میگم این اصلا بیرون میاد نمیاد چون کسی محلش نمیذاره، کشورهای مختلف توش قاطی هست کار دارن این حرفا. نمیدونست که من و شما دیشب ویدیوی خانم رو دیدیم و قاضی ایتالیا مثل که یکی دنبال این جریان است. خب Understand that hesitation. This should be number one on everybody's list. You know, it's a sad thing where, you know. خب اینو من دیگه ولش میکنم. این چیز مهمتری بود بهتون میگم. این از این دیگه هم الان چون دیر شده مدگت رو براتون نمیذارم. این همون نماینده کنگره فلوریدا بود که دیروز که صحبت کرد چنان صحبت کرد کمی کیف کردن. پس اینم ببندم بیخیال. فقط اینو میخواستم، اینم که اون نخست وزیری است که با اوباما شام خورد و 400 میلیون از پول جمهوری اسلامی رو گرفت داد برای براندازی ترامپ. خب حالا تنها چیزی که میخواستم بهتون بگم اینه، بنابراین من تعجبم اینه که همونجوری خدمتتون گفتم اگر چیزکی نمی بود این خانم نانسی پلوسی و آقای شومر و این دموکرات‌ها این همه زور نمیزدن که 12 روز دیگه مونده به این بیچاره آقای ترامپ بره روز آخرش باشه. فردا میخوان الان خبر خوندم من عصری همین اینجوری دارن تلفن میزنن همه شب و روز به این پنس که تو بیا و با کابینه جلسه بذار و چیز کن ترامپ رو برداریم تو این 13 روز بشو رئیس جمهور. الان که بچه‌ها مثل این نوشته بود که پنس گفته نه نمی‌کنم، که خبر خوبی اگه همینجوری باشه. پنس گفته نمی‌کنم که خوبه، شاید هم پنس اینا رو میدونسته. حالا بالاخره بریم یه چیزی هم بهتون بگم که الان مقاله‌شو چون پیدا نمی‌کنم دیگه نمیرم دنبالش. یه مقاله من خوندم امروز یه آقای نوشته بود که قانون اساسی برده و این اومد سخنرانی پریروز و دیروز آقای ببخشید دیروز دو تا سخنرانی یه دقیقه ترامپو اومد جمله به جمله و به خصوص دومیشو تحلیل کرد. گفت ترامپ دیروز در صحبتش نگفت من قبول میکنم باختم. یک، گفت نگفت تبریک میگم به پرزیدنت جدیدمون آقای بایدن. گفت نگفت. من رفتم دوباره چیز کردم. سوم این گفتش که من با وجودی که حالا اختلاف نظر دارم در رابطه با نتایج انتخابات اینا، چون میدونیم که اگه بگه تقلب بوده توییتر گفته تا آخر عمر حسابشو میبنده. هیچ بدبختی افتادیم که توییتر حساب ترامپ میبنده. فیسبوک هم که امروز آقای زاکر تصمیم گرفت گفت تا 20 ژانویه که روز آخر ترامپ اصلا حسابشو بستیم. پس اینم از تصمیم فیسبوک. حالا آقای ترامپ آخرش هم گفت توی صحبتش هم گفتش که 4 سال اول من بهترین پرزیدنتی بوده پس اونم هیچی. آخرش هم یادتون باشه گفت ما این تازه اول کاره و ما از این بعد بهتر میشیم و آمریکا رو بهتر میکنیم. یه سری دارن اشاره میکنن پس اون صحبتی هم که کرد و که مخصوصا کرده میگن که مردمی کم راحت بشن و اون دموکرات ها حمله نکنن این چیزا جوری نوشته شده که اونجوری که مردم تعبیر میکنن تعبیر بکنن ولی دقیقا اینا رو نگفته. یکی دیگه بعد آقای رفت که میخوندم اینم براتون شاید بعد پیدا بکنم گفتش در اون بخش قانون اساسی آمریکا که اون ماده‌ای هست که اجازه میده رئیس جمهور آمریکا وضع اضطراری و حکومت نظامی و دستگیر و ارتش رو تو شهر رو بیاره اگه بخواد اون اجرا کنه تو مثل اینکه تو قانون اساسی یه جمله نوشته که پرزیدنت باید اون رو بگه که بگه disperse یعنی برین خونه هاتون. اون 3-4 تا لغت ها اون جمله ای رو که ترامپ بعد از اینکه شلوغ شد تو واشنگتن اومد یه دقیقه گفت برین خونه هاتون ما باید صلح و صفایی داشته باشیم، نصف اون صحبت تو این پاراگرافی است که ظاهرا چند تا لغت ها جمله‌اش توی قانون اساسی. وقت نداشتم برام بخونم. این آقای میگفتش که ترامپ اونو گفت که اگه خواست این کارو بکنه اون کارش هم از قبل کرده باشه. حالا دیگه بقیه‌اش با همه، ولی در هر صورت 13 روز دیگه ببینیم چی میشه دیگه. این خانومه که جوری که میگفتش که دیدین که میگه هر لحظه تو ایتالیا اینا میاد بیرون و حالا بعدش چی بشه. حالا ما نمیدونیم بعدش چی بشه. من فکر کنم دیروزم گفتم من فکر کنم اگه تقلب اینجوری بیاد بیرون لابد میبرن دیوان عالی کشور یه کاری میکنن نمیدونم که با وجودی که دیشب آقای بایدن کردن رئیس جمهور. خب
اون راجب تگزاس چیزم گفتم بهتون، هواپیمای نقشه ترامپ هم گفتم. ببرم این چارتایی که میخوان صحبت بکنن. اگه فرض نادری شما، چون اگه خبری داری صحبت کن. اون کسی که خبر احتمال دست داشتن ایران در برمگذاری در فلان، خب این خبر رو کی داده؟ گفته الو، درود بر شما. الو جونم، بفرمایید. بفرمایید، صداتون میاد. مثل من صدای خودم دارم میشنم. اینترنت ضعیفه. ببخشید اینترنت ضعیفه. منم چون خستم شما خستین، یه مهدی ASG هم بگیریم و بعد من برم شما هم برید تا فردا. مهدی خان بفرما. فاضل جان درود. این دوستان فرشان ناراحت شده، میگه پس فطرت ها میخوان حق ترامپ شیرده رو پایمال کنه. منتظر مهدی هستیم. صدا بده. آره دیگه، میگم بسه تمام، خداحافظ. برای اینکه میدونم شما هم برین، اینترنت من گرون شده، فردا من برم یکم بخوام، صدام گرفت. همیهنان عزیز I love you و امیدوارم که باز با هم صحبت کنیم. من معمولا اینو اول برنامه میگم، اینو ته برنامه میگم. من اینجا کارم فقط پیدا کردن بعضی از خبرها است، به خاطر اینکه علاقه دارم، به خاطر اینکه طرفدار ترامپم. به نظر من در تاریخ آمریکا زمان آقای جان ادامه که نبودم، به غیر از حالا اون اولیه که واقعا عالی بودن، همچی پرزیدنتی در تاریخ آمریکا حداقل تو زندگی من نداشتیم. کلینتون و کارتر و نمیدونم بوش پدر و بوش پسر و اوبامای فلان اینا، بنابراین بایدن هم که هیچی. بنابراین امیدوارم ایشون ببره و بهتونم گفتم من ایمان فروتن به عنوان یک محقق، به عنوان کسی که سالها درس خونده و این چیزا رو فرمولا رو میبینه، تا وقتی که به من ثابت نکنن این اشکالای تقلبا چیزی که به نظر میاد تقلب بوده چیه، باورم نمیشه. و حداقل باید این رسانه‌ها، این سخنرانی‌ها و این چیزایی که من برای شما میذارم، اینا واسه مردم آمریکا میذاشتن، بعد میبینیم مردم به کی رای میدن. دیگه سرتون درد نمیگیرم. I love you تا حالا فردا پس فردا. اگرم فردا نشد به خاطر اینکه سر کارم، اگه شد وسطاش میام مثل این میگم. حالا اینی که من دیر وقت میدم واسه بوده 500 نفر بودن، ولی دیر وقت دیگه. هم اروپا خوابه، آمریکا سر کار، ایران سر کار، آمریکا خوابه، اروپا هم که تازه میخوان از صبح باشن. بریم تا فردا. خدا نگهدار. بابای.